به نام خدا یونیت 3 پارت A. در یونیت 3 پارت A در قسمت گرامر be going to رو کار میکنیم. plans and predictions هست، طرح‌ها و مقاصد ما برای آینده، و predictions یعنی پیشگویی کردن، از پیش چیزی رو گفتن. و در بحث vocab هم لغات و واژگانی که در ارتباط با فرودگاه هست علائمش رو یاد میگیریم و یه سری اصطلاحات در مورد فرودگاه رو کار میکنیم. در pronunciation sentence stress and fast speech رو کار میکنیم. استرس در جمله که همیشه اون رو کار میکنیم و fast speech که قسمتی هست که ما going to رو در اون قسمت صحبت میکنیم که چطور میشه در زمانی که تند صحبت میکنیم و یا نیتیو سپیکر اون رو چطور تلفظ میکنن. عنوان درس plans and dreams هست، طرح‌ها و رویاها یا آرزوها. در قسمت بابل what are you going to do there؟ اونجا میخوای چه کاری انجام بدی؟ قصدت چیه؟ I'm going to teach English. میخوام انگلیسی درس بدم. بریم قسمت 1. Vocabulary airports. فرودگاه ها. A. When was the last time you were at an airport? Was it to travel somewhere? Where? Or to meet someone? Who? آخرین باری که شما در یک فرودگاه بودید کی بود؟ آیا برای سفر به جایی بود؟ کجا؟ یا برای ملاقات کسی؟ چه کسی؟ B. Look at the airport signs and match them to the words and phrases below. در قسمت پایین یه سری علائمی رو می‌بینیم که در فرودگاه ها دیده میشه. این علائم بین‌المللی هست، در همه فرودگاه به همین شکل تقریبا، و بریم که با معادل های انگلیسیشون آشنا بشیم. Arrivals number 3 هست. تصویر number 3 همینطور که میبینید هواپیمای در حال ورود هست، نشستن هست، لندینگ داره میکنه. Arrivals به قسمت ورودی میگیم، پروازهای ورودی. Baggage check-in number 7 هست. Baggage که لاگج یا بگیج هست، اساسیه هست، چمدان ها هست و یا ساک های دستی هست که اونجا چک این باید بشه. همونطور که میبینید داره میذاره پایین number 7. اونجا باید وزن بشه و ببینن که چقدر وزنش هست و باید یک وزن استانداردی رو داشته باشه. Baggage claim number 1 هست. Baggage claim اونجا شما میرید کیفتون رو یا اساسیتون رو که اساسی سفرتون هست میرید تحویل میگیرید موقع برگشت. Baggage claim number 1. Check in گزینه بعدی ما هست number 9. تصویر number 9 check in وقتی که وارد فرودگاه میشید برای گرفتن بوردینگ کارت و یا هماهنگ کردن زمان سفرتون و بحث بلیتتون به چک این مراجعه میکنید. اولین قسمتی هست که شما وارد میشید. Customs number 8 هست. همطور که میبینید یک افسر پلیس هست، بحث گمرک هست، چک میکنه. چمدانی رو باز کرده داره چک میکنه. Departures number 2 هست. تصویر یک هواپیمایی که تیک آف کرده داره میره. پس قسمت خروجی هست، پروازهای خروجی. Departures. Gates number 11 هست. Gates number 11 در تصویر میبینید با جی نشون داده که گیت های خروجی هست. Elevators number 5. Elevators تصویر میبینید یک باکسی که در اون چند نفر ایستادن به سمت بالا و پایین میره. پس این elevator هست، آسانسوره. در بریتیش به elevators میگیم lift. L-I-F-T. عبارت بعدیمون passport control هست number 10. passport control اونجا هم باز یک مأموری میبینید که یک پاسپورتی رو باز کرده داره نگاه میکنه. پس این قسمت passport control هست. They check your passport. terminal number 4 هست که با یک هواپیمای بزرگ نشون میدن. terminal number 1 2 همینطور یا شماره های دیگه میخوره. terminal هر فرودگاه از چند ترمینال تشکیل میشه. restrooms number 12 هست. restrooms که
سرویس بهداشتی هست و آقا خانومش رو هم مشخص کرده. و کارت نمبر 6 هست. کارت همین گاری های دستی هست که میشه باشون وسایل، چمدان های سنگین رو جابجا کرد. کارت و یا ترولی. خب این قسمت رو با هم انجام دادیم. بریم قسمت بعدی، پارت C. 154 listen and check, then cover the words and look at the symbols. Remember the words and phrases. خب این فایل صوتی رو میتونید در مجموعتون دارید، در پکیجتون گوش کنید و چک بکنید. اینها سیمبل و یا ساین هستن. در اینجا کلمه سیمبل رو آورده. سمبل یا نشان هستن. بریم قسمت 2 listening. Part 2 listening. A. Look at the 3 travelers in the picture. Who do you think is going to work abroad for an NGO, non-governmental organization, going to see an ex-partner, going to do a photo shoot in an exotic place. به تصویر 3 مسافر در تصویر پایین نگاه بکنید. Who do you think is یعنی فکر میکنید کدومشون میخواد این کار رو انجام بده؟ کار دوم و کار سوم هر کدوم برای قصدی، برای هدفی در این فرودگاه قرار دارن. گزینه اول going to work abroad که میدونید abroad گفتیم خارج از کشوره. میخواد بره خارج از کشور کار بکنه برای یک NGO. NGO non-governmental organization هست. نهادهای غیر دولتی هستند، مثل پزشکا که میرن کشورهای دیگه کارهای والنتیر انجام میدن. والنتیر ورک هم که میدونید یعنی کارهای داوطلبانه هست، نان پرافیت، درآمدی توش نیست، کاری که خودشون دوست دارن و انجام میدن. و گزینه بعد میگه going to see an ex-partner. پارتنر رو در درس‌های گذشته گفتیم رفیق یا زوج یا زوجه میتونه باشه، کسی که باش شما هستید، و یا اکس پارتنر که یعنی قبلا باهاش بودید. اکس رو در کتاب‌های گذشته گفتیم پیشوندی هست که قبل از هر کلمه‌ای که میاد اون رو پیشین میکنه، مثل اکس پرزیدنت رئیس جمهور پیشین، اکس وایف همسر پیشین. خب میخواد بره اکس پارتنرش رو ببینه. و going to do a photo shoot. photo shoot عکس برداریه. چندین عکس رو در یک مرحله از یک مدلی گرفتن رو میگیم to do a photo shoot in an exotic place. exotic یعنی عجیب و غریب. foreign یه جای خارجی. unusual عجیب باشه، غیر معمول باشه، out of the ordinary باشه. exotic place هم که مشخصه یک مکان عجیب یا یک مکان خارجی. What are their plans? What are their dreams? طرحشون چیه؟ رویاها و آرزوهاشون چیه؟ بریم قسمت پایین. We spent a morning in the departures area last week asking people about their travel plans. خب یه برنامه هست، یه سروی داره انجام میده. میگه we spent که گذشته spent هست. ما صبح رو در قسمت خروجی یه ترمینالی، یه فرودگاهی گذروندیم هفته گذشته و از مردم درباره طرح‌های سفرشون پرسیدیم. B1.55 listen and check your answers to A. Then listen again and complete the chart. فایل صوتی 155 رو که در پکیجتون هست گوش کنید. حتما اول فایل رو به دقت گوش بکنید، بعد تیبل پایین رو کامل بکنید و اگر مشکلی داشتید به پیج 119 مراجعه بکنید که آدیو اسکریپتش هست و میتونید ایراداتون رو اونجا برطرف کنید. ما اول جدول رو با هم کامل میکنیم و بعد هم میریم قسمت آدیو اسکریپتش رو، چون ممکنه که کلمات جدید داشته باشه و بخش لیسنینگ هم هست، اونجا با هم کار خواهیم کرد. خب حتما به فایل صوتی گوش کردید. میریم قسمت پایین. اولیویا، متیو و لیلی و قسمت بالا where to, why, the other information. where to کجایی رو داره میگه. Olivia, she's going to Nicaragua. Why? To teach English to children or to do volunteer work. She's going to travel for a month. میتونه other informationش باشه. Matthew, Australia.
to do a photo shoot for a magazine. He's going to model winter clothes. He's going to model winter clothes یعنی میخواد بره برای لباسهای زمستانی مدل بشه. Lily, she's going to San Francisco. Why? To go to a conference. She's going to meet her ex-boyfriend from a long time ago. خب اینا پاسخهای جدول ما بوده. میریم قسمت آدیو سکریپت پیج 119. کل متن رو با هم چک میکنیم. نکاتی که مهم هست، کلمات یا اصطلاحاتی که براتون مهمه و یا تازگی داره رو با هم کار میکنیم. متن فایل صوتی 155 رو در پیج 119 میبینیم. قسمت الیویا Do you have a minute? Do you have a minute interviewer ازش میپرسه. معمولا اینو میپرسن اگر میخوان از کسی بپرسن که آیا وقت داره، یعنی Do you have a minute؟ وقت دارید؟ یه لحظه فرصت دارید؟ و میریم پایین در 3 یا 4 خط بعدی. الیویا میگه No, I'm going to do volunteer work. I'm going to do قصد دارم یا میخوام کار volunteer انجام بدم، داوطلبانه انجام بدم. بریم قسمت پایین خط آخر. اینترویور میگه That sounds amazing. Amazing جالب به نظر میرسه، خیلی جالب هست. و قسمت بالا الیویا میگه Yes, I'm really looking forward to it. یعنی واقعا دلم میخواد برم اونجا رو ببینم و یا اینکه خیلی منتظر این موضوع هستم. و اینترویور در پاسخ میگه Are you feeling nervous at all? Feeling nervous. آیا اصلا احساس عصبی بودن میکنید یا عصبی هستید؟ در پاسخ الیویا قسمت پایین که عدد داره 40-hour language course رو ببینید. 40-hour language course یک دوره زبان 40 ساعته. اینجا hour رو براش اس نمیذاریم، میگیم که صفت هست و صفت هم که جمع نمیشه. A 40-hour language course یک دوره 40 ساعته زبان. For example یه مثال دیگه هم بگیم a 6-year-old girl یک دختر 6 ساله. میریم پایین چند خط پایین interviewer بگه That's a long flight. Are you going to stop on the way? Are you going to stop on the way? سفر طولانی هست یا پرواز طولانیه. آیا در بین راه هم توقف خواهید داشت؟ اگر مسیر طولانی باشه ممکنه که در یکی از کشورهای که در مسیر هست توقفی داشته باشن. و متیو میگه No, I'm going direct to Melbourne. I'm going direct to Melbourne. نه من مستقیم پرواز دارم به ملبورن، یعنی در جای ما توقف نداریم. Direct to Melbourne در استرالیا. 2 خط پایینتر متیو میگه I'm going to work there. I'm a model and we are going to do a photo shoot for a magazine. برای یه مجله میخوایم فوتو شوت انجام بدیم. دیدید که مدل ها در کنار یک تابلوی تبلیغاتی وای میستن و اونجا چندین عکس در لحظه ازشون گرفته میشه. اون doing a photo shoot هست. و اینترویور در پایین میگه That sounds exciting. What kind of clothes are you going to model? چه نوع لباسهایی رو شما میخواید مدل کنید و بپوشید؟ متیو در پاسخ میگه که در انتها قسمت پاسخش خط آخر That's why we're going there. به خاطر همینه که ما داریم میریم اونجا. That's why we're going there. به خاطر همینه که ما داریم میریم اونجا. جمله بعدی اینترویور هست میگه How cold do you think it is going to be? فکر میکنید اونجا چقدر سرد باشه؟ How cold do you think it is going to be? Or how hot do you think it is going to be? Or how hard do you think it is, for example, this exam going to be? چقدر سخت فکر میکنید باشه این امتحان؟ متیو در قسمت پایین میگه during the day and colder at night که میگه در طول روز و سردتر در شب و 45 و 50 درجه رو فرنهایت میگه که فارنهایت هست. آمریکا درجه رو سلسیوس نمیگن، فارنهایت میگن. اینترویور میگه I hope the photos are fabulous. I hope the photos are fabulous. امیدوارم که عکس‌ها شگفت‌آور یا معرکه بشن، عالی بشن.
بریم قسمت پایین. لیلی 3 یا 4 خط پایین تر میگه I'm going to a conference. دارم به یک کنفرانس میرم، همایش میرم. و اینترویور میگه So it's a work trip. پس این یه سفر کاریه. It's a work trip. و لیلی میگه I'm also going to see an old friend there. میخوام یه دوست قدیمی رو هم ببینم. Actually, در واقع, an old boyfriend, یک دوست پسر قدیمی. Someone I went out with a long time ago. یک کسی که مدتها پیش باهاش دوست بودم. To go out with someone یعنی که با کسی بودن، رفیق بودن. و بعد اینترویور و بعد هم لیلی در قسمت آخر لیلی میگه I got in touch with him on Facebook. با فیسبوک باش ارتباط گرفتم، از طریق فیسبوک. I got in touch. To get in touch with someone. اینترویور هم میگه Is he going to meet you at the airport? آیا اون در فرودگاه شما رو ملاقات میکنه؟ میاد دنبالتون؟ و لیلی میگه I don't think so. فکر نمی کنم. I don't think so. But who knows? اما کی میدونه؟ یعنی مشخص نیست، شاید اومد. و pretty excited حرف آخر هست که نسبتاً هیجان زده هست. خب این قسمت انجام شد. با هم میریم به page 21 part grammar. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. Grammar. Be going to plans and predictions. طرح‌ها و پیشگویی‌ها. Dict یعنی گفتن، مثل دیکته که ما میگیم dictation. کسی چیزی رو بگه میشه دیکت کردن. و pre که میدونید یعنی پیش. predict یعنی از پیش گفتن. شما وقتی ابر رو تو آسمون میبینید، ابرهای سیاه رو، میگید it is going to rain. So prediction کردید. میریم قسمت پایین 1.56. Look at these sentences from the airport interviews and fill in the blanks with a form of be going to plus verb. Then listen and check. به جمله های زیر از یه سری مصاحبه هایی که در ایرپورت انجام شده نگاه بکنید و fill in the blank بکنید. این قسمت ها blank هست. blank یعنی خالی. هر چیزی که خالی باشه بهش میگیم blank. و قصدمون هم این هست که با be going to اینها رو پر بکنیم. دقت داشته باشید، به فایل صوتی گوش بکنید و اشکال مختلف going to رو که داره صرف میشه برای ضمایر مختلف رو دقت کنید پر بکنید. خب حتما به فایل صوتی 56 گوش کردید. نمبر 1 رو با هم انجام میدیم. I'm going to teach English to young children. I'm going to. قصد دارم یا میخوام به بچهای جوان یا نوجوانا انگلیسی درس بدم. Number 2. How long are you going to be there for? How long are you going to be there for? چه مدت میخواید اونجا بمونید؟ Are you going to be? Number 3. It's winter in Australia now. الان توی استرالیا زمستون هست. So it's going to be pretty cold. بنابراین اونجا کمی سرد خواهد بود. It's going to be. Number 4. You at the airport. Is he going to meet you at the airport? آیا اون میاد شما رو در فرودگاه ملاقات میکنه؟ به دیدنتون میاد. Is he going to meet you? Number 5. I'm sure you're going to have a great time. مطمئن هستم که شما اوقات خوبی خواهید داشت یا بهتون خوش خواهد گذشت. I'm sure you're going to have. Part B. In pairs decide if sentences 1 to 5 are plans or predictions about the future. Write PL plan or PR prediction. خب با دوستتون یا تنها میتونید این کار رو هم انجام بدید. تصمیم بگیرید یا حدس بزنید که این جمله های 1 تا 5 کدومشون پلان هست، کدومشون پردیکشن هست. پلان گفتیم طرح، شما میشینید برنامه‌ریزی میکنید for your future. predictions رو شما باید پیشگویی کنید، پیش بینی بکنید. اونهایی که پلان هستن PL و اونهایی که prediction هستن رو با PR علامت میذارید. Number 1 میگه I'm going to teach English to young children. مشخصه، قصدش رو داره میگه. So it's a plan. Number 2 میگه how long are you going to be there for? How long are you going to stay somewhere? خب شما مشخص میکنید چقدر مدت اونجا میخواید بمونید. پس این هم یک پلان خواهد بود. Number 3 it's going to be pretty cold. It's winter in Australia now, so it's going to be pretty cold. الان زمستونه در استرالیا و بنابراین میتونه کمی سرد باشه. پس
این دیگه پلان نیست، این پردیکشنه. بر اساس شواهدی که شما دارید اینجا استرالیا میگید وینتر هست، پس میتونه سرد باشه، پس دارید پردیکت میکنید. Number 4 is he going to meet you at the airport؟ آیا اون شما رو در فرودگاه ملاقات میکنه؟ یعنی قرار گذاشتید، هماهنگی کردید، شما با هم کوردینیشن با هم داشتید و پس این میتونه یک پلان باشه. و number 5 I'm sure you're going to have a great time. مطمئنم که اوقات خوبی خواهید داشت. این هم یک پردیکشن هست، داره پیش بینی میکنه، پیشگویی میکنه و نظرش رو در مورد آینده‌ای که نمیدونه میگه امیدوارم که بهتون خوش بگذره. Part C, page 130, grammar bank 3A, learn more about be going to and practice it. در قسمت ویدیو کلیپ گرامر اونجا بیشتر در مورد be going to صحبت کردیم. حتما اون قسمت 3A رو ببینید و بعد برگردید به قسمت 4 pronunciation and speaking. Part 4, pronunciation and speaking, sentence stress and fast speech. استرس در جمله و صحبت سریع. 1.58, listen and repeat the sentences. Copy the rhythm. خب 58 رو میتونید گوش بکنید، با هم انجام بدیم. Number 1 میگه What are you going to do tonight؟ کلماتی که مهم هستن همونطور که میدونید در جمله های انگلیسی برجسته تر هست، لحاظ گفتاری استرس بیشتری داره، فشار بیشتری رو ما زمانی که داریم اونها رو میگیم میاریم. ضمایر و حروف ربطی هم همونطور که میدونید یا کلمات ربطی حداقل فشار رو دارن. کلمات information برای ما مهمتر هستن. What are you going to do tonight؟ اینها کلمات مهمتر هستن. Number 2, are you going to see a movie؟ ببین are you going to see a movie؟ to و you و a که اهمیت کمتری دارن کمتر فشار میاد روشون. و 3 I'm going to cook a meal for you. قصد دارم که یه غذا برات بپزم. Number 4 I think it's going to rain. فکر میکنم که میخواد بارون بیاد. Number 5 we aren't going to have a vacation this year. امسال قرار نیستش که سفری داشته باشیم، تعطیلاتی داشته باشیم. خب میریم قسمت پایین. fast speech gonna. When people speak fast they often pronounce going to as gonna. For example, what are you going to do sounds like what are you gonna do. gonna رو حتما میشناسید. کسانی که فیلم زیاد نگاه میکنن یا لیسنینگشون خوب هست با گانا آشنا هستن. وقتی که مردم تون صحبت میکنن در زبان انگلیسی اغلب going to رو به شکل گانا تلفظ میکنن و مثال هم آورده what are you going to do، قصد داری چه کاری انجام بدی رو به این شکل میشنوید معمولا. what are you gonna do. همه این گاناها به معنای going to هستند. قسمت B 159 listen and write 6 sentences. گوش کنید و 6 jumle رو بنویسید که با هم این 6 jumle رو کار میکنیم. 1.59 1. It's gonna be difficult. 2. What are we gonna do now? 3. Is it gonna rain? 4. Where are we gonna go? 5. They aren't gonna come. 6. What's gonna happen? Number 1 it's going to be difficult or it's gonna be difficult. سخت خواهد بود. Number 2 what are we going to do now? What are we gonna do now? الان میخوایم چه کار کنیم؟ چه کاری الان انجام بدیم؟ Number 3 is it going to rain or is it gonna rain? آیا میخواد بارون بیاد؟ Number 4 where are we going to go? Or where are we gonna go? کجا میخوایم بریم؟ قصد داریم به کجا بریم؟ Number 5 they aren't going to come or they aren't gonna come. اونا قصد ندارن که بیان، نمیان. Number 6 what's going to happen or what's gonna happen. چه چیزی قرار اتفاق بیفته؟ خب part C communication what are your plans. A page 101 B page 107 interview each other about your plans. که وقتی که به communication مراجعه میکنید باید با استفاده از going to جمله ها رو کامل بکنید که به عنوان مثال
تمرین اولش What are you going to do after class هست و یا میتونید بخونید What are you gonna do after class که سخت نخواهد بود براتون چون going to رو صحبت کردیم، گرامرش رو خوندیم، چند مثال هم زدیم. اونجا میتونید کمیونیکیشن رو با دوستتون با هم انجام بدید و مقایسه کنید. Number 5 reading. What is your nearest airport? نزدیکترین فرودگاه به شما کدومه؟ The nearest airport هست. What is your nearest airport? Near نزدیک، nearest airport. What is it like? چه شکلیه؟ چطوریه؟ What can you do there while you're waiting for a flight? While وقتی که منتظر یک پرواز هستید چه کاری میتونید اونجا انجام بدید؟ خب میتونید پاسخ بدید نزدیکترین فرودگاهتون رو. For example, the nearest airport to my place is Mehrabad airport, for example. It is big. What can you do? For example, I can wait there. I can read books. I can, for example, use some facilities there, or there is nothing at all. Part B, read an article about the top airports in the world. Which is the best airport or airports if you... خب آرتیکلی که در سمت راست اومده رو در مورد برترین فرودگاه‌های جهان با هم میخونیم. بعد شما باید بتونید به 7 سوال زیر پاسخ بدید. سوالات ما به این شکل هست. بهترین فرودگاه اگر شما بخواید، به عنوان مثال have a medical problem، اگر مشکل پزشکی داشته باشید کدوم هست؟ or would like to see a movie، یا اگر میخواید فیلم ببینید کدومشون بهترین هست. با هم میریم متن رو میخونیم. Top airports in the world، فرودگاه‌های ممتاز یا برتر در جهان. در قسمت بالا در تصویر هم سنگاپور چانگی ایرپورت، اورکید گاردن، باغ ارکیده، فرودگاه چانگی سنگاپور هست. در قسمت پایین For many people airports are a nightmare. Long lines when you check in and go through security and an even longer wait if your flight is delayed. برای بسیاری از مردم فرودگاه ها یک نایتمر هستن. نایتمر یعنی کابوس. Long lines، صفهای طولانی. When you check in، وقتی که چک این میکنید، گفتیم در قسمت اول، وارد میشید در فرودگاه. And go through security، و یا اینکه از قسمت امنیتی و بازرسی میخواهید چک کنید و رد بشید. And an even longer wait، و حتی انتظار طولانی تری if your flight is delayed، اگر پرواز شما تأخیر داشته باشه. If your flight is delayed. But there are some airports where you can actually enjoy yourself. اما فرودگاه هایی هم وجود داره که شما واقعا میتونید در اونجا لذت ببرید. All good airports have excellent facilities for business people and children. Free Wi-Fi, restaurants, cafes and stores. فرودگاه های خوب همشون excellent facilities دارن، یعنی امکانات و تسهیلات عالی دارن برای business people که تجار هستن، children بچه ها، free Wi-Fi وایفای رایگان و رستوران ها، کافه ها و فروشگاه. But the best airports have much more. اما بهترین فرودگاه ها چیزهای بیشتری دارن. Singapore Changi Airport is paradise for flower lovers because it has an indoor orchid garden. فرودگاه چنگی سنگاپور بهشتی هست برای دوستداران گل به خاطر اینکه اون یک باغ داخل سالنی ارکیده داره. It also has a rooftop swimming pool and a free sightseeing tour for people who have at least 5 hours to wait for their connecting flight. این فرودگاه همچنین یک استخر شنای روی بام داره و یک تور گشت و گذار رایگان برای کسانی که حداقل 5 ساعت وقت دارن برای پرواز بعدیشون براشون اجرا میکنه. Connecting flight پروازهایی هست که همونطور که در قسمت اول گفتیم اگر طولانی باشه long flight باشه 2 قسمت تقسیم میشه پرواز و connecting flight دومشون میشه. If you like computer games, you will never be bored at Hong Kong International Airport.
There are dozens of free PlayStations all over the terminals. اگر شما بازی‌های رایانه‌ای رو دوست دارید، هرگز در فرودگاه بین‌المللی هنگ کنگ خسته و کسل نخواهید شد. There are dozens of free PlayStations. PlayStations که می‌دونید قسمت‌های PlayStation هست و ایستگاه‌های بازی هست. dozen هر دازنی برابر با 12 تا هست. وقتی که میگیم there are dozens of یعنی که تعداد زیادی a large number تعداد زیادی PlayStation در کل ترمینال ها هست. It's also good for people with no sense of direction. There are airport ambassadors in red coats who help you to get from one place to another. همچنین برای کسانی که with no sense of direction هستن یعنی گم میشن توی فضای بزرگ مسیرشون رو گم میکنن. There are airport ambassadors. Ambassadors در واقع معناش سفیر هست، اما airport ambassadors راهنماهای فرودگاه هستن، آدمایی هستن که در فرودگاه هستن و کمک میکنن به شما. In red coats که کت‌های قرمز میپوشن. Who help you to get from one place to another که به شما کمک میکنن از جایی به جای دیگه برید. Who اینجا از ضمایر موصولی هست. در قسمت C همین درس با هم کار میکنیم. Incheon International Airport is the place to relax. فرودگاه بین‌المللی اینچیون مکانی برای استراحت هست. You can go to the hair salon and have beauty treatments or a massage. میتونید به هیر سالانش یا سالن‌های آرایش مو مراجعه کنید و beauty treatments or massage داشته باشید که خدمات زیبایی یا ماساژ هست. Sports fans can also play golf at the airport's 72-hole golf course. طرفداران ورزش هم میتونن بازی گلف رو در زمین گلف 72 حفره‌ای فرودگاه بازی بکنند. Munich Airport helps to keep passengers entertained with a 60-seat movie theater and non-stop movies. فرودگاه مونیخ با یک سالن تئاتر سینما تئاتر 60 نفره یا 60 صندلی و پخش بدون توقف فیلم بهشون کمک میکنه که تفریحی داشته باشن. There is also free coffee and tea near all the seating areas and lots of free magazines and newspapers. همچنین قهوه و چای رایگان در نزدیکی تمامی مکانهای استراحت و نشستن وجود داره و lots of free magazines مجله ها و روزنامه های رایگان هم موجود هست. If you worry about your health and like to be near medical services at all times, Osaka International Airport in Japan is the perfect place to wait because it has dentist and doctor offices. اگر شما در مورد سلامتیتون نگران هستید و دوست دارید که نزدیک مراکز درمانی تمام وقت باشید، فرودگاه بین‌المللی اوساکا در ژاپن مکان مناسبی برای انتظار هست، به خاطر اینکه این فرودگاه دارای مطب‌های پزشکی و دندون پزشکی هست. And for people with animals, there is even a pet hotel. و کسانی که حیوان همراه خودشون دارن، این فرودگاه حتی یک هتل حیوانات خونگی هم داره. A pet hotel. If you don't have time to do your laundry because of your busy schedule, drop it off at the Vancouver International Airport cleaners before you have to board your flight. اگر شما به خاطر مشغله کاریتون وقت کافی برای شستشوی لباستون to do your laundry شستشوی لباستون ندارید، لباساتون رو بیارید در خشکشویی فرودگاه بین‌المللی ونکوور بذارید قبل از اینکه بخواید سوار پروازتون بشید. Before you have to board یعنی سوار شدن به هواپیما یا پروازتون your flight. Then pick up your clean clothes when you get back from your trip. و وقتی که از سفرتون برمیگردید دوباره به فرودگاه ونکوور میتونید لباسهای تمیزتون رو بگیرید. Part C, look at the highlighted words and phrases related to airports and guess their meaning که این کار رو با هم انجام دادیم. برمیگردیم به
قسمت B سوالات رو پاسخ میدیم و دوباره برمیگردیم که رول پلی هست با یه پارتنرتون که میتونید خودتون انجام بدید. Number one, which is the best airport if you have a medical problem? اگر یه مشکل پزشکی داشته باشید کدوم یکیش بهترین هست؟ Osaka International Airport. Number two, if you would like to see a movie, Munich Airport. If you want to play a sport or exercise, number three, Incheon International Airport. If you need to leave your dog for the weekend, اگر برای آخر هفته میخواهید سگتون رو اونجا بذارید, Osaka International Airport. Number five, if you're worried about getting lost, اگر نگران گم شدن هستید, Hong Kong International is the best place for you. If you want to wash your clothes, اگر میخواید لباساتون رو بشورید, Vancouver International Airport is the best place or best airport. 7. If you would like to see the city between flights, Singapore Changi Airport is the best place for you. قسمت D, imagine you are at one of these airports and your flight is delayed for 3 hours. B calls you on your cell phone, tell B where you are and what you are going to do. Then change roles. Do the same with other airports. خب این قسمت با دوستتون میتونید تمرین کنید یا خودتون یک تصویری بسازید از یکی از این فرودگاه ها که شما در اونجا هستید، منتظر next flightتون هستید و اونجا یه دوستتون بهتون زنگ میزنه، از شما میپرسه دارید چه کاری انجام میدید. برفرض شما در فرودگاه سنگاپور چنگی ایرپورت هستید، اونجا تعریف میکنید که دارید از اورکید گاردنش دارید بازدید میکنید و یا دارید توری رو دارید که میرید در شهر رو برید ببینید. برای دوستتون تعریف کنید. از کاری که هست باید انجام بدید اینه که بتونید تعریف کنید، اونجا شبیه سازی بکنید که چه کارهایی میتونید انجام بدید. برای تقویت سپیکینگتون و تقویت حافظتون هم خیلی خوب هست، کمکتون میکنه. Number 6 هم که 1.60 song هست This is the life. You can listen to that and enjoy it. Have a good time. به نام خدا. Unit 3 Part B. Let's meet again. بیا دوباره همدیگر رو ببینیم. در Unit 3 Part B Grammar, Present Continuous, Future Arrangements. We talk about present continuous and its role in talking about the future arrangements, which is somehow like going to. در گرامر این درس present continuous رو صحبت میکنیم، حال استمراری، و میگیم که حال استمراری میتونه کاربرد شبیه به going to داشته باشه برای تدارک و برنامه ریزی برای آینده. vocabمون verbs plus prepositions هست. For example, arrive in. preposition های زیادی رو در این درس کار میکنیم. در بخش vocab هست، البته باید به ویدیو کلیپ vocab مراجعه بکنید. افعال به علاوه preposition های خاص خودشون و pronunciation sounding friendly در مورد چگونگی دوستانه تر صحبت کردن هست که در قسمت انتهایی این درسمون میشه. قسمت بابل هم when are you leaving، کی داری میری یا ترک میکنی، on Monday and I'm coming back on Friday، روز دوشنبه و روز جمعه هم بر میگردم، I'm coming back، که قصد رو نشون میده. بریم قسمت پایین reading and listening. Part 1 reading and listening. A 1.61 How do you say these dates؟ این تاریخ ها رو چطوری میخونید شما؟ Listen and check. گوش کنید و چک هم بکنید که با همین کار رو انجام میدیم و شما میتونید به فایل 161 تون گوش بکنید. تاریخ اولمون May 3rd هست. گفتیم به صورت ترتیبی میخونیم اعداد رو. اوردینال هست و ماه رو اول میخونیم. May 3rd. Next one is August 12th, 2012. August 12th. 12مین باید بخونید این رو. 12 آگوست. December 31st. 31 دسامبر هست. December 31st. ماها رو هم ببینید موقع نگارش باید با حرف اول بزرگ بنویسیم. دیت بعدیمون هم June هست. June 22nd. June 22nd. ماه رو باید بدونیم که ماه ششم جون هست. و ماه بعدی هم
February 5th. February 5th هست. 5 فوریه. تاریخ آخر هم July 20th 1998 هست. 20 جولای 1998 هست. خب میتونید به فایل صوتی گوش کنید. با هم میریم قسمت B. Ben and Lily are old friends from college. Read their Facebook messages and number them in order. خب همونطور که میدونید بن و لیلی از قسمت قبلی دوستان قدیمی دانشگاهی هستن. صفحه فیسبوکشون رو بخونید و پیام ها رو به ترتیب شماره گذاری کنید. خب نامبر وانش رو خودش شماره گذاری کرده و از نامبر وان با هم میخونیم و ادامه میدیم. نامبر وان لیلی وارنل. Hi Ben. خب برای اینکه روشن‌ترش بکنیم براتون سریع فارسیش رو هم میخونیم. سلام بن. مدت هایی که از شما خبری نیست. For ages means for a long time. How are things? اوضاع چطوره? Are you still working at the University of San Francisco? آیا هنوز در دانشگاه سان فرانسیسکو کار میکنی؟ Still working در حال حاضر رو میگه. هنوز داری کار میکنی. I have a conference there next month. ماه آینده یک کنفرانسی اونجا دارم. And I thought perhaps we could meet. و فکر کردم که شاید بتونیم همدیگر رو ببینیم. Perhaps, maybe, شاید. I'd love to see you again. لیلی. عاشق دیدنت دوباره تو هستم. و در پایان میگه لیلی که امضا میخوره، یعنی لیلی این مطلب رو نوشته. Number 2. Ben West. Lily. Great to hear from you. لیلی چقدر خوب که از تو خبری پیدا کردم. Yes, I'm still at the university here and it's going really well. بله هنوز در دانشگاه هستم. I'm still at the university. هنوز در دانشگاه هستم. And it is going really well. و خیلی خوب داره پیش میره. San Francisco is a great city to live in. سان فرانسیسکو شهر عالی برای زندگی کردن هست. To live in. When exactly is the conference? دقیقاً کنفرانست کی هست؟ خب I'm still at the university means now I am at the university. هنوز اونجا هستم. It is continuing. خب بریم نمبر 3. Lily Varnell. It's from May 3rd to the 7th. از بحث کنفرانس رو داره میگه. از 3 می هست تا 7. 3 7. اما but I don't know my travel arrangements yet. اما هنوز ترتیب یا برنامه‌ریزی‌های یا تدارک سفرم رو نمیدونم. I don't know yet. یه نکته در مورد yet بگیم. yet در جمله‌های منفی و سوالی میاد. still در جمله‌های مثبت میاد به معنای هنوز. هنوز نمیدونم. What are you doing that week? اون هفته برنامه چیه؟ چه کار میکنی؟ پلنشو میپرسه. Are you free anytime? هیچ وقتی داری؟ وقت آزادی داری؟ Okay, number 4. Ben West. It depends on the day. بستگی به روز داره. Depends گفتیم با on میاد. It depends on the day. بستگی به روزش داره. I'm going to Los Angeles one day that week, but it's not very far. I'm coming back the same day. برنامه‌م اینه که یه روز برم لس آنجلس همون هفته، اما خیلی دور نیست. همون روز هم برمیگردم. I'm coming back. داره I'm coming رو به جای going to come back داره استفاده میکنه. یعنی حال استمراری رو استفاده کرده که برنامه آیندهش رو بخواد بگه. I'm sure we can find a time that's good for both of us. مطمئنم که یه وقتی رو میتونیم پیدا بکنیم و این برای هر دومون خوبه. Both. هر دومون. For the two of us. برای هر دومون. و میریم number 5. Great. I'm going to book my tickets tomorrow. And then I can let you know my flight times. عالیه. من فردا برنامه‌م اینه که بلیطام رو برم رزرو بکنم. To book my tickets. I'm going to book. برنامه رو داره میگه. و بعد یا سپس میتونم به شما بگم که ساعتهای پروازم کی هست. My flight times. And number 6. Ben West. Okay, why don't you call me closer to the date at the end of April? باشه. چرا نزدیکتر به اون تاریخ به من زنگ نمیزنی؟ آخر آوریل. At the end of April. Then we can set a day and a time to meet. بعد میتونیم
یه روزی یا ساعتی رو دقیقاً مشخص بکنیم. A date or a time to meet. میتونیم یه زمانی رو مشخص کنیم. I know a great restaurant. من یه رستوران خوب رو میشناسم. یه رستوران عالی رو میشناسم. Lily Varnell, wonderful. I can't wait. عالیه و از خوشحالی میگه I can't wait. نمیتونم برای صبر بکنم. خب این قسمت رو با هم انجام دادیم. میریم part C. Read the messages again in the right order. Why does Lily get in touch with Ben? What are they planning to do? پیام ها رو دوباره به شکل درست بخونید، به ترتیب درست بخونید و بعد بگید که چرا لیلی با بن تماس میگیره و برنامهشون چی هست. She wants to see him when she is in San Francisco. They are planning to meet for dinner in a restaurant that Ben knows. Part D. Match the highlighted words and phrases to their meaning. کلمات و عباراتی که در سمت چپ هایلایت شده بودن رو با معانیشون بیایید مچ بکنید. Number 1. For a long time. For ages means for a long time. برای مدت طولانی. Number 2. Definite plans for the future. Arrangements. Arrangements تدارک و برنامه‌ریزی برای آینده هست. Definite plans هست. برنامه مشخص، طرح مشخص برای آینده. Number 3. I continue to be. I'm still. I'm still means I continue to be. I'm still at the university. I continue to be at the university. Maybe. Number 4. Perhaps. شاید. 5. The two. Both. Both of us. The two of us. 6. To decide something, for example, a day or date is set a date or set a day. قسمت 6 هم که تصمیم گرفتن برای یه روز خاص هست و میریم قسمت E. Part E. 1.62 Lily calls Ben and leaves him a message. Listen and complete her flight information. در قسمت پایین باکسی که هست مربوط به یک مکالمه هست که لیلی هست زنگ میزنه به بن و براش یه پیام صوتی میذاره. گوش کنید به فایل 1.62 و این فلایت اینفورمیشن یا اطلاعات پرواز رو پر بکنید. با هم به فایل صوتی گوش میکنیم. 1.62. Hi, this is Ben West. Sorry I can't take your call. Please leave a message. Hi, Ben. It's me, Lily. Hope you're okay. I've booked my flight and hotel. I'm coming on Sunday, May 2nd. I couldn't get a flight on the 1st. I'm flying from Boston on JetBlue, and I'm arriving in San Francisco at 2:40 p.m. I'm going back on Saturday, the 8th, leaving at 12:35 p.m. I'm staying at a hotel near the convention center. It's called the Hotel Nico or Nico. I'm not sure how you pronounce it, but it's Nikko. I'm sure you know it. I'll call you on Sunday night when I get there. See you soon. I'm really looking forward to seeing you again. خب این قسمت که قسمت تبلیغات جت بلو هست که اسم اون شرکت ایرلاین هست، خط هوایی هست و میریم قسمت پایین. Your reservation number is. این شماره رزرو هست و going out flight این هم شماره پرواز هست. flight number JBY4587 و date Sunday May 2nd دوم می و depart که همون departure میشه یعنی خروجی پروازی که اونجا رو ترک میکنه. Boston at 12:10 p.m. از شهر بوستون پرواز میکنه در ساعت 12:10 p.m. at 12:10 یادتون باشه حرف اضافه at رو برای زمان دقیق میارید. p.m. هم که in the afternoon هست بعد از ظهر میشه. arrive رسیدن هست ورودی سان فرانسیسکو به شهر سان فرانسیسکو میرسه at در ساعت 2:40 p.m. که afternoon میشه. خب قسمت بالا going out بوده، رفتش بوده going back برگشته. flight numberش رو که میبینید date Saturday روز شنبه و May 8th
8 می. دیپارچرش سان فرانسیسکو هست at زمان 12:35 PM 12:35 بعد از ظهر. arrive به باستون میرسه دوباره at 9:10 PM در ساعت 9:10 عصر دوباره میرسه به اونجا. و هتل رزرویشنز 6 nights at hotel نیکو. رزرویشن هتل هست که 6 شب در هتل نیکو اقامت خواهد داشت. خب بریم پیج 23 grammar. Present continuous future arrangements. In pairs, underline 5 present continuous verbs in the Facebook messages. Which two are about now? What time period do the other 3 refer to? باید برگردیم به متن صفحه قبل. با هم میریم به صفحه قبل به پیام ها. 5 فعل حال استمراری رو پیدا میکنیم. 2 تا از اونها در مورد زمان حال هستن. بریم ببینیم صفحه قبل رو. I'm going to book هست، اولی هست که ساختار going to هست که پلن آینده رو نشون میده. در قسمت پایین Are you still working at the university؟ هنوز داری در دانشگاه سان فرانسیسکو کار میکنی. Still working این زمان حال رو داره نشون میده، آینده نیست. و قسمت بعدی سومین قسمتمون I'm going to Los Angeles هست، دارم میرم به لس آنجلس که قصد در آینده رو نشون میده. اینجا گفتیم با present continuous میتونیم نشون بدیم دیگه. I'm going to go نگفته. و I'm coming back هم همینطور به سادگی از حال استمراری استفاده کرده و این هم قصد در آینده رو نشون میده. What are you doing that week؟ اون هفته برنامه چیه؟ باید این هم از plan هست، آینده هست. و I'm still at the university here and it is going really well. It is going really well ما حال استمراری هست، همه چیز خیلی خوب داره پیش میره که این هم زمان حال رو نشون میده، آینده نیست. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. خب برمیگردیم به page 23 B163. Look at 3 extracts from the message Lily leaves Ben. Can you remember the missing verbs? Listen and check. شماره 1 I'm flying from Boston on JetBlue. من از بوستون دارم پرواز میکنم با پرواز JetBlue یا با خطوط هوایی JetBlue پرواز میکنم. I'm flying from رو هم ببینید یه حرف اضافه است از مبدأ حرکت کردن و on JetBlue هم که بر پرواز رو هم همیشه با حرف اضافه آن میاریم. flying اینجا ing گرفته و با am اومده. present continuous هست، خیلی ساده، اما داره برنامه پروازیشو میگه، برنامه آیندهشو داره میگه. اینجا نیومده بگه I'm going to fly from Boston on JetBlue، گفته I'm flying. به همین سادگی بعضی از این افعال استمراری که داریم، حال استمراری ها خیلی راحت میتونن بدون استفاده از going to آینده رو نشون بدن. Number 2 I'm arriving in San Francisco at 2:40 PM. I'm arriving یعنی میرسم طبق برنامه در ساعت 2:40 بعد از ظهر به سان فرانسیسکو میرسم. I'm arriving in. arrive به شهر رسیدن رو با حرف اضافه in نشون میدیم، یادتون نره. به شهر یا کشور رسیدن رو با حرف اضافه in نشون میدیم. اگر به جای دیگه رسید، به فرودگاه رسیدید arrive at میشه. خب اینجا هم همینطور I'm arriving آینده رو داره نشون میده، نه زمان حال رو. Number 3 I'm staying at a hotel near the convention center. من در هتلی در نزدیکی مرکز همایش ها اونجا اقامت خواهم داشت. I'm staying این هم حال استمراریه ولی داره آینده رو نشون میده، future arrangement هست. See page 130 grammar bank 3B. Learn more about the present continuous for future arrangements and practice it. حتما این کار رو بکنید، به ویدیو کلیپ گرامر بانک مراجعه بکنید، اونجا تمرین رو هم حتما انجام بدید. بریم قسمت D. 1.65 Lily calls Ben when she arrives at the hotel. Listen to the conversation. What day do they arrange to meet? به فایل صوتی 1.65 گوش بکنید، ببینید که لیلی و بن چه صحبت هایی میکنن. وقتی که لیلی به هتل میرسه به بن زنگ میزنه، به مکالمهشون گوش بکنید، ببینید که چه روزی رو با هم دیگه قرار ملاقات میذارن. And the answer is Thursday. They arrange to meet on Thursday، روز پنجشنبه.
Listen again. Complete Ben's calendar for the week. calendar تقویم هست. دوباره به همین فایل صوتی 165 گوش بکنید و تقویم بن رو که برنامه هاشو مشخص کرده. به عنوان مثال Sunday second چه کاری انجام میده؟ Monday third چه کاری؟ Tuesday fourth چه کاری؟ همینطور تا قسمت پایین که با همین رو انجام میدیم. قسمت اول یه اشاره میکنه. بن میگه Tonight's impossible. امشب که امکانش وجود نداره. Impossible. Tonight is impossible. Sunday second seeing Paul. Paul رو میبینه. برنامه داره. Means I'm seeing Paul. Monday third meeting students during the day. دانشجوها رو باید ملاقات بکنه ببینه در طول روز. I'm meeting students. و Tuesday fourth روز سه‌شنبه هم playing tennis. I'm playing tennis with 3 friends. با 3 تا دوستاش هست. Wednesday 5th going to Los Angeles. میره به لس آنجلس. و Thursday 6th meeting Lily هست که روز قراره با لیلی هست که در قسمت بالا گفتیم. و Friday 7th going to dentist at 4 p.m. ساعت 4 بعد از ظهر میره به دندون پزشکی. Going to dentist. بریم قسمت پایین F. Cover the calendar. تقویم رو بپوشونید. Work with a partner and test your memory. خب تقویم رو بپوشونید و از حفظ بگید که چه کارهایی قرار هست بن انجام بده. What is he going to do on his weekdays and weekend. به عنوان مثال What's Ben doing on Sunday? He's seeing Paul. What's he doing on Monday? همینطور ادامه میدید. He's meeting students و غیره. قسمت پایین G 1.66 Listen what happens when Ben and Lily meet. گوش کنید و ببینید که چه اتفاقی میفته وقتی که بن و لیلی هم دیگر رو ملاقات میکنند. فایل صوتی ساده هست، میتونید گوش بکنید. در این قسمتی بن نکته اصلیش رو بگیم. دوست دختر جدیدش رو معرفی میکنه به لیلی. میگه This is Erica, she's my. تا اینجا که لیلی نمیذاره ادامه بده و میگه که It's nice to meet you و ادامه میده. میگه Ben has told me a lot about you. بن خیلی در مورد شما برای من صحبت کرده. خب این قسمت رو خودتون میتونید انجام بدید. میریم قسمت بالا 3 pronunciation and speaking. Sounding friendly. خب چطور دوستانه تر صحبت بکنیم؟ 1.67 Listen to another dialogue. Then listen again. Repeat it sentence by sentence. Try to copy the speaker's intonation. خب این فایل رو باید گوش بکنید. چندین بار جمله به جمله تکرار بکنید و سعی کنید که لحن و تون صدای گوینده رو تکرار کنید. A. Would you like to go out for dinner? دوست داری که شام بری بیرون؟ دوست داری که شام بری بیرون؟ I'd love to. عاشق این کارم. Are you free on Thursday? روز پنجشنبه آزادی؟ بیکاری؟ Sorry, I'm going to the movies. متاسفم. Sorry. به این صورت بگید متاسفم. برنامه‌م اینه که برم سینما. میخوام برم سینما. What about Friday? روز جمعه چطور؟ What are you doing then? اون روز چه برنامه‌ای داری؟ Nothing. کار خاصی ندارم. Friday is fine. Friday خوبه. جمعه روز خوبی است برای این کار. Okay, let's go to the new Italian place. خب بریم به اون رستوران جدید ایتالیایی. Place که میگیم مکان همون رستوران هست. Great. عالیه. B. Practice the dialogue with a partner. Try to sound friendly. سعی کنید که با محبت و دوستانه صحبت بکنید و دوستتون رو دعوت به جایی بکنید. بریم قسمت C. Complete your calendar with different activities for 3 evenings. خب یک کلندری دارید اینجا، تقویمتون هست، میخواید برنامه‌ریزی بکنید. روزهای هفته هست به ترتیب در اینجا. شما کاری که میکنید 3 تا اصل رو بیایید برنامه‌ریزی کنید و از ساختار present continuous استفاده بکنید و مثل قسمت بن بیایید بگید. به عنوان مثال Monday meeting my friends is your first arrangement. Wednesday for example eating out. I'm eating out with some of my friends. Or Friday doing my homework. For example my English homework. نه که تکلیف‌های خودتون هست، میتونید حتما انجام بدید چون کپی از کارهای قبلی هست. D. Talk to other students. Try to find days when you are both free and suggest doing something. Write it on your calendar. Try to make an arrangement with a different person for every night. اگر با دوستی هستید میتونید این کار رو انجام بدید.
یه روزایی رو با هم دیگه suggest بکنید. suggest doing something یعنی پیشنهاد بکنید که این کار رو با هم انجام بدید. روی تقویمتون بنویسید و یک arrangementی داشته باشید با یک شخصی. برای هر شب یک برنامه‌ای داشته باشید. بیرون رفتن، کلاب رفتن و غیره. مثال Are you free on Friday evening? شب جمعه بیکاری آزادی؟ Yes I am. Would you like to go to the movies? دوست داری بریم سینما؟ Yes I'd love to. اینا رو میتونید تو کلندرتون هم بنویسید. For example going to the movies. به این شکل. بریم قسمت پایین vocabulary verbs plus prepositions. Look at the things Lily and Ben say. What are the missing prepositions? ببینید اینها صحبت‌های لیلی و بن هست. پروپوزیشن هاشون اینجا افتاده. ما میخوایم بگیم که چه پروپوزیشن هایی باید اینجا استفاده کنیم. Number one, it depends. depend رو ما با حرف اضافه on میاریم. میگیم it depends on the day. اون به روزش بستگی داره. در وکب حتما مراجعه بکنید ویدیو کلیپ بهش، اونجا صحبت کردیم بیشتر. It depends on the situation. It depends on the teacher. بستگی به معلم داره. Number two, I'm arriving in San Francisco at 2:40 p.m. به شهر رسیدن رو با فعل arrive باید با حرف اضافه in بگیم. We use in. I'm arriving in. When we get to a building, an airport or hotel, and we want to use arrive as a verb, we use at as a preposition. We say, I arrived at the hotel. I arrived at the airport. پس وقتی که فعل arrive رو میخوایم برای هتل، مجموعه ساختمان یا airport و از این قبیل استفاده بکنیم، باید حرف اضافه at رو بیاریم. برای city و country حرف اضافه in رو میاریم. Paul invited me to dinner ages ago. دعوت کردن کسی به جایی برای شام، مهمانی و غیره. To party, to dinner و غیره ما حرف اضافه to استفاده میکنیم. منو دعوت کرد. پول منو برای شام دعوت کرد. که ages ago means a long time ago. وقتی میگیم ages ago یعنی a long time ago، مدت ها پیش، خیلی زمان پیش. Part B page 153 vocabulary bank prepositions do part 2 verbs plus prepositions. که قسمت ویدیو کلیپ vocabulary مراجعه بکنید که در مورد preposition اونجا بیشتر صحبت کردیم. See complete the question with a preposition. Then ask and answer with a partner. ادامه میدیم باز preposition ها رو. Number 1. What do you usually ask for if you go to a cafe with friends? اگر به یک کافه برید با چند تا از دوستاتون، چه چیزی رو معمولا درخواست میکنید؟ Ask for. I ask for example a cappuccino. درخواست دادن برای چیزی با حرف اضافه for. I ask for. Who do you think should pay for the meal on a first date? در اولین قرار که رمانتیک هست با دوستتون میرید، فکر میکنید که بهتره که کی پول غذا پرداخت بکنه. Pay for the meal. Pay for the for example ride. پول هزینه سفر رو کی بده؟ پول غذا رو کی بده؟ Pay for. Who do you usually speak to when you are worried about something? معمولاً با کی صحبت میکنید؟ Speak to. با کی؟ نمیگیم with. میگیم to. Who do you speak to? وقتی که در مورد چیزی نگران هستید about something. Worried about something. Number 4. Do you spend more money on clothes or on gadgets? Gadgets همین ابزارها هستن، وسایل مثل موبایل های سمارت و انواع این شکل سیستم ها هستن. Do you spend هزینه میکنید، پرداخت میکنید. More money on. spend کردن رو با حرف اضافه on میاریم. Spend money on clothes. هزینه کردن پول بر روی پوشاک، لباس یا روی تجهیزات الکترونیکی. Do you think it's possible to fall in love with somebody without meeting them face to face? Face to face یعنی رو در رو، چهره به چهره. فکر میکنید که امکانش هست که fall in love یعنی عاشق شدن با حرف اضافه in. With somebody با کسی عاشق بشی.
fall in love with somebody without meeting them face to face. بدون اینکه چهره به چهره اونها رو ملاقات بکنی آیا امکانش هستش که عاشقشون بشی؟ خب پاسخش هم که با خودتونه. میریم قسمت 5 writing. Page 113 writing an informal email. Write an email about travel arrangements. ویدیو کلیپ این قسمت هم آماده است. مراجعه بکنید به قسمت رایتینگ همین پوشه، همین درس و اون قسمت رو با هم انجام میدیم و برگردید برید ادامه درس. این قسمت هم به پایان رسید. خسته نباشید. به نام خدا. Unit 3 Part C. What's the word? در Unit 3 Part C در زمینه grammar defining relative clauses رو کار میکنیم. relative clause ها عبارت های موصولی هستند و defining هم که معنای تعریف کننده یا توصیفی ها هستند. در vocab expressions for paraphrasing like for example etc. paraphrasing یا دگرگفت هم که در فارسی بهش میگیم به شکل دیگری بیان کردن جمله هست یا تفسیر جمله هست. expressions هم که اصطلاح هست. اصطلاحاتی برای paraphrase کردن مثل like for example و غیره که در متن درس باهاش آشنا میشیم. pronunciation in a dictionary هست. در فرهنگ لغت ببینیم که چطور از pronunciation استفاده میشه. در قسمت حبابی what's a gym؟ gym چی هست؟ It's a place where you can improve your physical fitness. باشگاه چی هست؟ مکانی هست که شما میتونید سلامتی جسمیتون رو بهبود ببخشید. بریم قسمت پایین listening. Do you like playing word games like Scrabble or doing crosswords? Look at the Scrabble letters on the page. How many words of 4 or more letters can you make in 3 minutes? خب هممون با بازی با حروف آشنا هستیم. Scrabble یا بازی هایی مثل جدول که جدول های معمولی هست، حروف رو باید توشون پر بکنیم. به حروف اسکرابل که در پایین اومده به هم ریخته هست اونجا نگاه بکنید. در این صفحه ببینید که چند تا کلمه 4 حرفی یا بیشتر میتونید از این حروف در ظرف 3 دقیقه بسازید. خب کلماتی که میشه ساخت رو هم به عنوان مثال bring, great, dish, clean, shine, blonde و غیره هست. 2.2 Listen to the introduction to a TV game show. What's the word? How do you play the game? به قسمت آغازین یک شوی تلویزیونی گوش بکنید به فایل 2.2 که مثل این برنامه تلویزیونی What's the word هست. اون چه کلمه ایه و ببینید که این بازی رو چطور باید انجام داد. با هم به فایل صوتی گوش میکنیم و در موردش هم توضیح خواهیم داد بعد از شنیدن فایل صوتی. Let's listen to this audio file. 2.2 Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to What's the Word? And our first contestants tonight are Martin and Lola. Hello to you both. Are you nervous? Just a little. Well, just try and relax and play What's the Word with us. If you're watching the show for the first time, here's how we play the game. As you can see, Martin has a TV screen in front of him and 6 words are going to appear on the screen. Martin has 2 minutes to describe the words to Lola so that she can guess what they are. But he can't use any part of the words on the screen. So for example, if the word is taxi driver, he can't use the word taxi or driver or drive. Martin, Lola, are you ready? اوکی. هاست و لولا هستن در این فایل صوتی. هاست که میدونید میزبان هست. حالا میزبان برنامه تلویزیونی میتونه باشه یا میتونه میزبان خونه باشه. The host says, Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to What's the Word? عصر بخیر خانوما و آقایون، به برنامه What's the Word خوش آمدید. And our first contestants tonight are Martin and Lola. Hello to you both. Are you nervous?
و اولین شرکت کننده های امشب ما مارتین و لولا هستند. contestants یعنی شرکت کننده در مسابقه. Our first contestants. سلام به هر دوی شما. آیا عصبی هستید؟ استراب دارید؟ لولا میگه just a little. فقط یه مقداری. And then the host says, well, just try and relax and play what's the word with us. خب فقط سعی کنید و آروم باشید و برنامه What's the Word رو با ما بازی بکنید. If you're watching the show for the first time, here is how we play the game. اگر اولین باری هستش که شو رو دارید نگاه میکنید، ما قانون بازیمون به این شکل هست. As you can see, Martin has a TV screen in front of him and 6 words are going to appear on the screen. همونطور که میبینید as you can see. مارتین یه مانیتور تلویزیونی روبروش داره و 6 words are going to appear و 6 کلمه در روی این مانیتور ظاهر خواهند شد. going to. Martin has 2 minutes to describe the words to Lola so that she can guess what they are. مارتین 2 دقیقه وقت داره که این کلمات رو برای لولا توضیح بده و به این شکل لولا میتونه حدس بزنه که اون کلمات چی هستن. But he can't use any part of the words on the screen. اما اون نمیتونه هیچ قسمتی از اون کلماتی که روی مانیتور میان رو استفاده بکنه. So, for example, if the word is a taxi driver, he can't use the word taxi or driver or drive. بنابراین برای مثال اگر کلمه ما تاکسی درایور باشه، اون نمیتونه از کلمه تاکسی، درایور و یا درایو استفاده بکنه. بعد هاست دوباره میگه مارتین، لولا، are you ready؟ مارتین، لولا، آیا آماده هستید؟ این نحوه بازی بوده. این قسمت لیسنینگ رو با هم انجام دادیم. C2.3 Now listen to the show. Write down the 6 words. خب این قسمت رو میتونید گوش بکنید و از فایل صوتی خودتون و قسمت های پایین رو که 1 to 6 هست رو پر بکنید. بعد از اینکه فایل صوتیتون رو گوش کردید بیایید با همین قسمت رو انجام بدیم. Number 1 a nurse. Number 2 a supermarket. Number 3 a smartphone. Number 4 blonde. Number 5 smart. Number 6 turn off. 2.4 listen and check your answers. میتونید گوش بکنید و پاسخاتون رو هم چک بفرمایید. میریم قسمت پایین to grammar. Defining relative clauses. عبارت‌های موصولی توصیفی. Look at 3 sentences from what's the word and complete them with who, that or where. خب 3 جمله از فایل صوتی what's the word رو در قسمت پایین آورده. ما باید با who, that و where که از ضمایر موصولی هستن این جمله ها رو کامل بکنیم. Number 1 it's something that people use to speak to another person. این چیزیه که مردم از اون استفاده میکنن تا با شخصی دیگه ای صحبت بکنن. That اینجا ضمیر موصولی ما هست. این چیزیه که. That رو برای اشیا میاریم. Number 2 it's a place where people go when they want to go shopping. این مکانی هست که مردم وقتی میخوان برن خرید میرن به اونجا. It's a place where. برای ضمیر موصولی مکان ما باید where رو بیاریم. مکانی هست که مردم به اونجا میرن. Number 3 it's somebody. داره به کسی میگه پس باید براش who بیاریم. اون کسی هست که it's somebody who works in a hospital که در یک بیمارستان کار میکنه. It's somebody who works. Read sentences 1 to 3 again. When do we use who, that, and where? We use who with people, that with people or things, and where with places. ما who رو با انسان ها به کار میبریم. that رو برای
انسان‌ها یا اشیا میتونیم به کار ببریم و where رو برای مکان فقط به کار میبریم. در مکالمات و نگارش‌های غیر رسمی میشه از that به جای who استفاده کرد. به عنوان مثال میگیم a driver is somebody who drives a car و یا a driver is somebody that drives a car. در ویدیو کلیپ گرامر صفحه 130 در این مورد بیشتر صحبت کردیم. میتونید به اونجا مراجعه کنید. بعد از اون برگردید بیایم به قسمت vocab. vocabulary paraphrasing لغات و paraphrasing گفتیم که دگرگفت هست، به شکل دیگری گفتن هست. A. What do you usually do if you're talking to someone in English and you don't know a word that you need? معمولاً وقتی که دارید با یک کسی دیگه انگلیسی صحبت میکنید و اون کلمه‌ای که لازم دارید رو نمیدونید، چطور این کار رو انجام میدید؟ روش‌های زیر رو آورده. A. Look up the translation on your phone. آیا روی گوشیتون میرید و ترجمه اون کلمه رو پیدا میکنید؟ B. Try to mime the word. سعی میکنید که با شکل دست و صورتتون بیاید اون کلمه رو توصیف کنید، نشون بدید. C. Try to explain what you mean using other words you know. سعی میکنید با استفاده از کلمات دیگه‌ای که بلد هستید این کلمه رو توصیف کنید یا توضیح بدید. کدومی که از این کارها رو انجام میدید؟ 2.6 Complete the useful expressions with these words. Then listen and check. در قسمت پایین اصطلاحاتی هست که اصطلاحات مفیدی هست، در گفتگوها هم استفاده میشه و لیستی همینجا آورده. example, kind, like, opposite, similar, somebody, something, somewhere که مثال، نوع و like مثل هست، opposite متضاد، similar شبیه، somebody کسی که با SB هم میتونید نشون بدید، something چیزی که با STH میتونید نشون بدید و somewhere که جایی هست. بریم قسمت پایین. Useful expressions for explaining a word that you don't know. میخوایم پرافریز بکنیم، یک کلمه رو نمیدونیم، چطوری میتونیم بیان بکنیم؟ میخوایم بگیم nurse ولی بلد نیستیم چی بگیم، چطوری بگیم این کلمه رو؟ میگیم It's a person who works in a hospital. اولین جمله‌ای که میتونیم بگیم این هست، ساده ترین جمله. It's a person who works in the hospital. کسی یک هست که در بیمارستان کار میکنه. خب به جای این a person میتونیم somebody هم بگیم. میگیم it's somebody or a person who works in a hospital. کسی هست که در بیمارستان کار میکنه. A thing. It's a thing that we use for everything nowadays. این یه چیزی هست که امروز برای هر کاری ما از اون استفاده میکنیم. It's something. Something or a thing. اون چیزی هست که. Number 3, it's a place where people go when they want to buy something. A place. It's somewhere. یه جایی هست. It's somewhere. یه جایی هست که where people go when they want to buy something. وقتی میخوان چیزی بخرن. It's a of gadget. It's a kind of gadget. میخواید توصیف کنید بگید که این یه نوع وسیله است، ابزاره، مثل موبایل و سیستم های صوتی و تصویریه. It's a kind of gadget. یه نوعی از گجت ها هست. 5. It's the opposite of dark. میخواید بگید روشنه، bright هست. کلمه bright رو نمیخواید بگید و dark رو میتونید استفاده کنید. میگید متضاد تاریک هست یا تیره هست. It's the opposite of dark. Opposite و یا opposite با صدای سه هر دوتا صحیح هست. It's like light but you use it to describe hair. It's like light. مثل light هست اما برای توصیف مو ازش استفاده میکنید. شبیه light هست. Number 7. It's similar to intelligent. Similar to یعنی مشابه. مشابه intelligent هست. مشابه کلمه باهوش هست. 8. For example, you do this to the TV. به عنوان مثال شما این کار رو با تلویزیون انجام میدی. C. Complete the definitions for these words. خب معانی رو برای کلمات زیر کامل بکنیم. Number 1. در کتاب ممکنه که DJ ها آورده باشه. A DJ
it's somebody who plays music. An art gallery, it's somewhere where you see paintings. یه جایی هست که شما پینتینگ ها رو میتونید ببینید، نقاشی ها رو میتونید ببینید. To a camera, it's something that you use to take photos. استفاده میکنید برای عکس گرفتن. Number 3, an elevator. It's a kind of machine that you use to go from one floor of a building to another. آسانسور نوعی ماشین هست، دستگاهی هست که برای جابجا شدن در طبقات ساختمون استفاده میشه. It's a kind of machine that you use. ضمیر موصولی that رو استفاده میکنیم. Sunbathe, for example, you do this. Sunbathe حمام آفتاب گرفتن. You do this when you are on the beach. وقتی که در ساحل هستید این کار رو انجام میدید. Curly, it's the opposite of straight. Curly, it's the opposite of straight. خب بریم قسمت speaking. وبسایت مجموعه زبان ایرانیان. Communication, what's the word? Page 101, page 107. Play a game and define words for your partner to guess. خب همین بازی رو میتونید برای دوستتون انجام بدید یا خودتون اگر تنها هم هستید به 2 صفحه نگاه کنید و این بازی رو برای توصیف کلمات و حدس زدن اون استفاده کنید و بگید. بریم page 25. Part 5. Reading. A. Read the article. How many ways does it mention to create new words? What are they? در قسمت سمت راست مقاله هست با هم میخونیم در مورد ساخت کلمات هست و بعد میایم قسمت A و B رو که مربوط به همین قسمت میشه پاسخ میدیم. 900 new words in 3 months. 900 کلمه جدید در 3 ماه. Everyone knows the English language is changing. همه میدونند که زبان انگلیسی در حال تغییر هست. Every 3 months, the OED, Oxford English Dictionary, publishes updates to its online dictionary. هر 3 ماه OED و یا دیکشنری انگلیسی آکسفورد آپدیت های خودش رو یا اطلاعات آپدیت خودش رو در دیکشنری آنلاین خودش منتشر میکنه. One recent update contained 900 new words, new expressions, or new meanings for existing words. یکی از آخرین آپدیت ها شامل 900 کلمه جدید، اصطلاحات جدید و یا معانی جدید برای کلمات موجود هست. But where do they all come from? اما همه اینها از کجا میان؟ این همه کلمه جدید از کجا میاد؟ New words are created in many different ways. کلمات جدید به روش‌های مختلفی ایجاد میشن. We can make a new word by combining 2 words like gastropub, gastronomy plus pub, or emoticon, emotion plus icon. ما میتونیم با ترکیب 2 کلمه کلمات جدید بسازیم مثل gastropub که از gastronomy به علاوه pub به دست میاد. Gastronomy, the art or science of good cooking and good eating هست. علم یا هنر گاسترونومی هست که در مورد غذای خوب درست کردن و غذای خوب خوردن هست. پاب هم که از پاب میاد، اون مکان هست، بنابراین میشه یک پابی یا یک رستورانی که غذای خوب یا خیلی خوب سرو میکنه. ایموتیکون که از ایموشن و آیکان به دست میاد، همین علائم زردرنگی هست، صورتک هایی هست که در اینترنت ما استفاده میکنیم. آیکون هایی هستن که احساسات رو نشون میدن. ایموجی هم که اوریجینش ژاپنی هست. Sometimes we put 2 words together in a new way. For example, road rage or boy toy. بعضی وقتا هم که کلمات رو به شکل‌های جدیدی کنار هم دیگه قرار میدیم. به عنوان مثال خشم و جاده رو کنار هم قرار میدیم، رود ریج میسازیم و همون بحث خشمی که در زمانی که ترافیک زیاد هست و راننده ها بینشون مشکلی به وجود میاد، اون رود ریج به وجود میاد. و یا بوی توی، بوی که پسر هست، توی هم که اسباب بازی هست. به مرد جوانی میگیم که با یک خانم مسن‌تر از خودش و معمولاً پولدارتر از خودش میگرده. A boy toy.
We also find that nouns can change into verbs. همچنین متوجه شدیم که اسامی میتونن تبدیل به فعل بشن. Take the word text. کلمه text رو در نظر بگیرید. Text was always a noun from about 1369 according to the OAD, but it is now very common as a verb to text somebody. کلمه text به عنوان متن همیشه یک اسم بوده. تقریبا از سال 1369 بر طبق اطلاعاتی که OED یا همین دیکشنری انگلیسی آکسفورد داره با میده. اما الان دیگه خیلی رایج شده که به عنوان ورب داره استفاده میشه، به عنوان فعل. To text somebody، به کسی پیام دادن. SMS یا پیامکی که ما میدیم we text him, we text her. به این صورت. Other new words already existed but with a different meaning. کلمات جدید قبلا هم موجود بودن اما معانیشون متفاوت بود. به عنوان مثال for example tweet was the noise that a bird makes but now we use it more often as a verb or a noun for a message that people put on the social networking site Twitter. کلمه tweet که صدای نویزی هستش که پرنده ها تولید میکنن قبلا وجود داشته. tweet a bird tweets but now اما الان اغلب اوقات به عنوان حالا فعل یا اسم برای پیام هایی که مردم در شبکه‌های اجتماعی توییتر استفاده میکنن از این کلمه استفاده میکنیم. We tweet. For example, the president tweeted on his site, for example. تو سایت خودش توییت کرد. پیام گذاشت. Another way in which we make new words is by adopting words from foreign languages like barista or latte, imported from Italian when coffee shops became really popular in the US in the 1990s. یه روش دیگه ساخت کلمات adopting هست یا قرض گرفتن هست. borrowing هم بهش میگن که از کلمات خارجی گرفته میشه، زبانهای خارجی گرفته میشه. مثل کلمه باریستا که در کتاب‌های قبلی همین مجموعه خوندیم. باریستا به معنای کسی که در بار کار میکنه. person who prepares coffee in a coffee shop or a coffee bar. لاته هم که میدونید که قهوه مخلوط با شیر داغ هست. از ایتالیان گرفته شده وقتی که کافی شاپ ها در دهه 1990 در ایالات متحده پاپولار شده بودن. A lot of new words come from the names of brands or companies. For example, we play music on an iPod and we Google information. بسیاری از کلمات جدید هم از اسم برندها و شرکت‌ها میان. به عنوان مثال ما موسیقی رو روی دستگاه آیپادمون پخش میکنیم و اطلاعات رو گوگل میکنیم. اینجا گوگل به عنوان فعل هست. We Google information. Let's Google this word. بیاد این کلمه رو گوگل کنیم. سرچ کنیم یعنی در گوگل. We also need more general words to describe new technology or new gadgets. Wi-Fi, ringtone, and smartphone are some recent examples. همچنین برای توصیف تکنولوژی های جدید یا ابزارهای جدید کلمات جدید لازم داریم مثل وای-فای، رینگتون و سمارت فون. اینا کلماتی هستن که جدیداً اضافه شدن. مثال های جدید هستن. سمارت فون که میدونید چی هست؟ ترکیبی از سمارت و فون شده، گوشی هوشمند. رینگتون صدای زنگ موبایل هست. وای-فای هم سیستمی هست که بدون استفاده از کیبل you can connect your mobile phone or your laptop to the internet. The invention of new words is not a new phenomenon. کلمه phenomenon در درس گذشته با هم کار کردیم. اختراع کلمات جدید پدیده جدیدی نیست. Is not a new phenomenon. The word brunch, breakfast plus lunch, first appeared in 1896. Newspaper, news plus paper in 1667. And English speakers started to use the word cafe from French in the late 19th century. کلمه برانچ که ترکیبی از بریکفاست و لانچ هست ابتدا در سال 1896 پدیدار شد. نیوزپیپر ترکیب نیوز به علاوه پیپر هست در سال 1667 پدیدار شد و گوینده های انگلیسی، کسانی که به انگلیسی صحبت میکنن، کلمه جدید کافه رو که از فرنچ گرفته شده در اواخر قرن 19 شروع به استفاده کردن.
The difference now is how quickly new words and expressions enter the language and how quickly we start to use and understand them. حالا تفاوت در این هست که چقدر سریع این کلمات و اصطلاحات وارد زبان میشن و چقدر سریع ما شروع به استفاده و درک اونها میکنیم. Okay, let's answer part A. How many ways does it mention to create new words and what are they? One, by combining two words, by ترکیب دو کلمه هست. Two, by changing nouns into verbs, تبدیل اسم به فعل هست مثل کلمه text. By adopting foreign words, با استفاده از کلمات خارجی مثل باریستا، لاته و غیره. و from the names of brands and companies که اسم برندها و کامپنی ها هست مثل آیپاد و غیره. B. Look at the highlighted new words. What do you think they mean? Match them to the definitions below. خب کلماتی که در سمت راست در متن هایلایت شدن رو باید اینجا مچ بکنیم. Number one, a young man who is going out with a much older woman is a boy toy. مرد جوانی که با یا خانم مسن‌تر از خودش در ارتباط هست a boy toy. Number two, verb هست to send a message using a cell phone. ارسال پیام با استفاده از تلفن موبایل. Verb to text. پیام دادن. 3. Noun هست a person who works in a coffee shop. کسی که در یک کافی شاپ کار میکنه is barista. Number 4. Noun هست feeling angry because of the traffic or another person's driving. وقتی که به خاطر ترافیک و یا به خاطر رانندگی شخص دیگه عصبانی هستید. This is a road rage. 5. Noun has coffee with hot milk. قهوه‌ای که با شیر داغ هست latte. 6. A place where you can also have very good food. خب مکانی که شما میتونید غذای خیلی خوبی داشته باشید noun هم هست is gastropub که در قسمت پاراگراف دوم باش آشنا شدیم. C. Can you explain the meaning of these other words from the text? میتونید این کلمات رو توضیح بدید مثل emoticon, to tweet, iPod, to Google, Wi-Fi, ringtone, smartphone. این kalamat در متن اومده باید بتونید اینها رو استفاده کنید و توضیح بدید. به عنوان مثال iPod is a system that people use to play music و غیره رو که میدونید از توی متن استخراج بکنید. میریم part 5 pronunciation. Pronunciation in a dictionary. تلفظ در یک دیکشنری. A. Look at two dictionary extracts. What do the abbreviations mean? در قسمت پایین number 1, 2, 3, 4 abbreviation های رو آورده. V, Ag, SB, STH. V stands for verb. V برای verb هست به معنای فعل. Ag stands for adjective به معنای صفت. SB stands for somebody کسی. And for STH something چیزی. در کلمه search که اینجا آمده فونتیک رو میبینید. بعد از search فونتیک و یا علائم آوایی search رو میبینید. S, A, شوا هست. R صدای ر، ت و ش که با هم میشه چ. search. بعد V به معنای verb هست. Look carefully معناش آورده. Look carefully because you are trying to find somebody or something. Somebody or something. Busy adjective. Ocupado که به معنای اسپانیش هست. کلمه busy استرسش رو هم میبینید روی بی هست، یعنی صدای بی رو ما بلندتر میگیم busy. آی اول کوتاه هست، آی دوم که نقطه داره ای کشیده تر میشه busy. صدای ای کشیده تر. دوباره اینجا یه ادج داریم که میگه busy adjective هست، یعنی صفت هست. معناش هم که اکوپادو به اسپانیش آورده. این دیکشنری بالا مونولینگوال هست، یعنی تک زبانه هست. این دیکشنری بایلینگوال هست، دو زبانه هست، یعنی میتونه این طرف فارسی نوشته شده باشه، دو زبانه. استرسش رو هم میبینید. سرچ این علامت استرس رو نداره، استرس مارک بهش میگیم، به خاطر اینکه سرچ یک بخش one syllable هست. busy two syllable هست، یعنی دو تا syllable داره، پس یکی از اینها باید استرس بگیره. Part B. Look at the phonetic transcriptions in A. How do you pronounce the words? به قسمت
فونتیک کلمات در A نگاه بکنید چطور کلمات رو تلفظ میکنید که توضیح دادیم. checking pronunciation in a dictionary. نحوه تلفظ در یک دیکشنری هست. this symbol که این علامت رو داره و ممکنه در کتابتون نیافتاده باشه چاپش. این علامت خط کوچیکی است که پشت کلمه میاد در قسمت بالا. this symbol shows stress. این علامت استرس هست یا استرس رو نشون میده. the stress syllable is the one after the symbol. سیلابلی که استرس میگیره، بخشی که استرس میگیره اونی هست که بعد از این علامت میاد. مثل بزی که در قسمت بالا دیدیم، یعنی بی استرس میگیره، یعنی با فشار بیشتری ادا میشه. The sound bank on page 166 can help you to check the pronunciation of new words. بانک صدا که در صفحه 166 هست به شما کمک میکنه که پرونانسیشن ها رو بیشتر باش آشنا بشید. 2.7 Look carefully at the pronunciation of the words below. Practice saying them correctly. Listen and check. Do you know what they mean? خب 6 کلمه در پایین هست. پرونانسیشنش رو با فایل صوتی 2.7 چک بکنید. میتونید به فایل صوتی گوش کنید. با هم یه دور این رو میخونیم. Number 1 YouTube که میشناسید سایتی هست که برای به اشتراک گذاشتن فایل های تصویری هست. U و T Y و T رو باید بزرگ بنویسید اما به همدیگه وصلش بکنید. یک مارک هست، یک برند هست YouTube و استرس روی یه هست YouTube. حتی اگر بریتیش هم تلفظ بکنید توی یو دوم رو باید یو بگید YouTube. استرس روی قسمت اول هست. کیبورد یه سره هست، صفحه کلید کیبورد. استرس روی که هست چون استرس مارکش روی کی هست، قبل از کی آمده. 3 زوم که کار زوم کردن هست، بزرگ کردن تصویر هست یا کوچک کردن. زوم این زوم اوت. نمبر 4 گجت. گجت صدای ا، صدای ا که شو هست و این علامت هم که صدای ج رو میده. استرس هم روی گ هست. گجت. نمبر 5 is message. Message. This is a and this is a and j. Message. Stress is on the M. Message. 6 hacker is the last word. Hacker. H is pronounced ha, ha. The sound is a, hacker. Stress is on the h, hacker. خب کسی هست که به صورت غیرقانونی وارد سایت یا اکانت افراد میشه. خب این قسمت 3C به پایان میرسه. موفق و مؤید باشید. به نام خدا. Practical English Restaurant Problems Episode 2. 1. In the New York office. در این قسمت جنی راب رو که از انگلستان به نیویورک اومده به دفتر کارش میبره و با دفتر کار اون رو آشنا میکنه. بریم قسمت 2.8. A. 2.8 Watch or listen. Mark the sentences true or false. خب با هم ویدیو کلیپ رو نگاه میکنیم ببینیم که جمله هایی که در پایین اومده درست هست و یا اشتباه هست. اونهایی که true هست که true، اونهایی که false هستن باید correctشون بکنیم و بگیم که why the false sentences are false. خب با هم فیلم رو میبینیم. Well, I think that's everything. What do you think of the office? It's brilliant and much bigger than our place in London. Oh, here's Barbara. Rob, this is Barbara, the editor of the magazine. It's good to finally meet you, Rob. It's great to be here. Is this your first time in New York? No, I came here when I was 18, but only for a few days. Well, I hope you get to know New York much better this time. Barbara, I'm going to take Rob out for lunch. Would you like to come with us? I'd love to, but unfortunately I have a meeting at 1. So I'll see you later. We're meeting at 3, I think. That's right. Have a nice lunch. Hey, are you Rob Walker? Yes? Hi, I'm Holly. Holly Tyler. Hello, Holly. We're going to be working together. Really? Didn't Barbara tell you? I'm going to be Rob's photographer. Oh, well, we're just going for lunch. Cool. I can come with you. I mean, I had a sandwich earlier, so I don't need to eat, but Rob and I can talk. Is that okay? Sure. So, let's go.
Okay, number 1. The New York office is smaller than the London office. False. The New York office is much bigger. Number 2. Barbara is the designer of the magazine. False. Barbara is the editor of the magazine. Number 3. Rob has never been to New York before. False. Rob has been to New York before. Number 4. Barbara is going to have lunch with Rob and Jenny. False. Holly is going to have lunch with Rob and Jenny. You see Holly's picture here. Number 5. Holly is going to work with Rob. True. 6. Holly wants to go to the restaurant because she's hungry. False. Holly wants to go to the restaurant because she wants to talk to Rob. Okay, now we have answered these questions and we corrected the false sentences. We go to part 2, vocabulary and restaurants. Part 2, vocabulary restaurants. Take the restaurant quiz with a partner. با یه دوستتون این کویز رو بیایید حل بکنید. اگر تنها هستید که با هم این کار رو انجام میدیم. What do you call number 1? The book or list that tells you what food there is. خب what do you call هست. چه مینامید؟ چی میگید بهش؟ The book or list that tells you. کتاب یا لیستی که به شما میگه که چه غذایی موجود هست. The answer is the menu. که منو میشه پاسخش. Number 2. The 3 parts of a meal. Courses. غذا 3 قسمت داره که 3 قسمتش appetizer, main course و dessert هست. این هر قسمتش رو ما course میگیم. The person who serves you. A waiter or a waitress. A waiter is a man, a waitress is a woman. کسی که به شما سرویس میده is a waiter or a waitress. The piece of paper with the price of the meal. یه تیکه کاغذی که قیمت غذا روش نوشته شده. The piece of paper. The check. In American we say the check. In British we say the bill. Number 5. Extra money you leave if you are happy with your meal or with the service. اگر از سرویس و یا خود غذا راضی باشید یه پولی رو اضافه شما اونجا میذارید برای روی میز میذارید و یا به کشیر میدید. اون چی هست؟ We call it the tip. The tip. T-I-P که انعام میشه. What do you say? Number 1. If you want a table for 4 people. اگه برای 4 نفر یه میزی رو بخواید میگید a table for 4 please. A table for 4 please. Number 2. When the waiter asks you what you want. وقتی که پیش خدمت از شما میخواد که چه چیزی میخواید میگید can I و یا could I have the. به این صورت اسم غذا رو بعدش میگید. و number 3. When you are ready to pay. وقتی که آماده پرداخت پول هستید چی میگید؟ میگید can I و یا could I have the check please. به این صورت. Part 3. At the restaurant. 2.9. Cover the dialogue and watch or listen. Answer the questions. خب با همین ویدیو کلیپ رو نگاه میکنیم و به این قسمت سوالات 1 و 2 پاسخ میدیم. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. Are you ready to order? Yes, please. Can I get you something to start with? No, thank you. I'd like the tuna with a green salad. And for you, sir? I'll have the steak, please. Would you like that with fries or a baked potato? Fries, please. How would you like your steak? Rare, medium, or well done? Well done. Nothing for me. Okay. And to drink? Water, please. Still or sparkling? Sparkling?
tuna for you, ma'am. And the steak for you, sir. I'm sorry, but I asked for a green salad, not fries. No problem. I'll change it. Yes, sir. Sorry, I asked for my steak well done, and this is rare. I'm really sorry. I'll take it back to the kitchen. Number 1. What do they order? اونا چی سفارش میدن؟ Jenny orders tuna and a green salad. Rob orders steak and fries. Holly doesn't order anything. جنی که تونا ماهی تون هست و سالاد سبز هست، سالاد فصل، و راب هم که استیک و سیب زمینی سرخ شده رو سفارش میده. هالی هم چیزی سفارش نمیده. Number 2. What problems do they have? مشکلشون چی هست؟ مشکلاتشون. The waitress gives Jenny fries instead of a salad and Rob's steak is rare, not well done. پیشخدمت به جنی به جای سالاد سیب زمینی سرخ شده میده و استیک راب هم rare هست، well done نیست. راب خواسته بود که استیکش well done بشه، یعنی خوب کاملا پخته بشه و رنگ غذاش تغییر کنه، ولی میگه هنوز red هست، rare هستش، رنگش تغییر نکرده، خوب نپخته. میریم ادامه همین درس. Page 27. Watch or listen again. Complete the you hear phrases. You hear phrases you say. Are you ready to order? آیا آماده سفارش دادن هستید؟ آماده اید که سفارش بدید؟ Yes, please. Can I get you something to start with? میتونم برای شروع غذا چیزی براتون بیارم؟ No, thank you. I'd like the tuna with a green salad. نه ممنونم. من ماهی تون میخوام و سالاد فصل. And for you, sir. و برای شما آقا. I'll have the steak, please. لطفا من استیک میخوام. Would you like that with fries or a baked potato? اون غذاتون رو، یعنی اون استیکتون رو با فرایز میخورید، سیب زمینی های سرخ شده، یا اینکه با baked potato، سیب زمینی که پخته شده باشه. Fries, please. سیب زمینی سرخ شده و خلال شده. How would you like your steak? Rare, medium or well done? استیکتون رو چطوری میخورید؟ چطوری میخواید؟ Rare یعنی که کم پخته شده باشه، فقط یه تفتی داده باشن. Medium تقریبا نیم پست شده باشه، یعنی رنگش تقریبا میشه گفت وقتی که گوشت رو میبارید داخلش یه خورده قرمز هست، و یا well done که کلا گوشت پخته میشه و میگه well done، میخوام کاملا پخته باشه. Nothing for me. Nothing for me یعنی چیزی برای من نیارید. Okay, and to drink و برای نوشیدن water please. آب لطفاً. Still or sparkling. Still or sparkling. آبی که گازدار نباشه still هست و sparkling آبی که گازدار هست. The tuna for you, ma'am, and the steak for you, sir. تونا برای شما خانم و استیک برای شما آقا. مم اینجا یعنی خانم، در برابرش سر قرار میگیره، آقا. مم رو با این اپاستروف که میبینیم این حالت یو اسش هست و مدم حالت بریتیشش هست. I'm sorry, but I asked for a green salad, not fries. ببخشید من سالاد فصل درخواست داده بودم و نه سیب زمینی سرخ شده. No problem. I'll change it. مشکلی نیست. عوضش میکنم. Excuse me که مشخصه. و yes sir. Sorry, I asked for my steak well done and this is rare. بله آقا. Yes sir. بله آقا. ببخشید من استیکم رو well done خواسته بودم و این نپخته هست. I'm really sorry. واقعا متاسفم. I'll take it back to the kitchen. اینو برمیگردونم به آشپزخونه. I'll take it back to the kitchen. American and British English. یه تفاوت امریکایی و انگلیسی هست در واژگان. فرایز یا فرنچ فرایزی که میدونید امریکن انگلیش هست و چیپس بریتیش انگلیش هست. سیب زمینی سرخ شده امریکن بهش میگن
فرایز و یا فرنچ فرایز و بریتیش بهش میگن چیپس. یه نمونه دیگه هم بود که مدم بود و مم بود که اشاره کردیم. مدم بریتیش هست و مم امریکن هست. 2.10 Watch or listen and repeat the you say phrases. این قسمت رو میتونید به فایل صوتیش گوش کنید و یا قسمت listen and repeat رو در ویدیو انجام بدید و این ریتم رو هم کپی کنید. D. Practice a dialogue with a partner. با یه دوستتون میتونید پرکتیس کنید این قسمت رو یا اینکه خودتون نقش دو طرف رو انجام بدید. In pairs role play the dialogue. رول پلی کردن دیالوگ هست. A. You are in the restaurant. شما داخل رستوران هستید. Order a steak or tuna. steak و یا تونا سفارش بدید. You are the waiter or waitress. به نقش فرد دوم هست. B یا نفر B. Offer A. fries, a baked potato or salad with the steak or tuna. به نفر اول فرایز که همون فرنچ فرایز هست و بیکت پوتیتو سیب زمینی پخته شده و یا سالاد با استیک یا تونا تعارف بکنید یا آفر بکنید، پیشنهاد بکنید. You begin with are you ready to order. با این جمله هم شروع کنید. آیا آماده سفارش دادن هستید؟ Are you ready to order? A. There is a problem with your order. Explain it to the waiter or waitress. مشکلی با غذاتون دارید با این سفارشی که دادید. این رو برای ویتر و یا waitress توضیح بدید. Explain to someone. یادتون باشه این ساختار هم به این شکله. Explain something to someone. این ساختارش هست. B. Apologize. شما ویتر یا waitress هستید. Apologize and try to solve the problem. و سعی کنید که اول عذرخواهی کنید و سعی کنید که مشکل رو حل بکنید. F. Change roles که تغییر نقشتون هست. Part 4. Holly and Rob make friends. عنوان قسمت چهارم این هست که هالی و راب با هم دوست میشن. We make friends یعنی با هم دوست میشیم. Watch or listen to Rob, Holly and Jenny. Do they enjoy the lunch? این قسمت رو ویدیوشو با هم نگاه میکنیم ببینیم که آیا این سه نفر از غذاشون لذت میبرن. بعد به سوالات این قسمت پاسخ خواهیم داد. So, tell me, Rob, what are you going to write about? Well, to start with, my first impressions of New York. You know, the nightlife, music, things like that. Are you planning to do any interviews? I'd like to. Do you have any suggestions? Well, I know some great musicians. Musicians? You know, guys in bands. And I also have some contacts in the theater and dance. That would be great. Maybe we could go to a show and after you could talk to the actors. I really like that idea. Can I bring you anything else? Could we have the check, please? Yes, ma'am. Here's your check. Thanks. Excuse me, I think there's a mistake. We had 2 bottles of water, not 3. You're right. I'm really sorry. It's not my day today. I'll get you a new check. Thank you. We're going to have a fun month, Rob. Yeah, I think it's going to be fantastic. Okay, time to go. You have your meeting with Barbara at 3? Oh, yeah, right. Okay, do they enjoy the lunch? Rob and Holly enjoy the lunch, but Jenny doesn't. راب و هالی از غذا لذت میبرن اما همونطور که تصویر در ویدیو دیدید جنی از غذا لذت نمیبره. B. Watch or listen again and answer the questions. Number 1. What is Rob going to write about? What is Rob going to write about? قصد در آینده رو میپرسه با going to. راب میخواد در مورد چی بنویسه یا پلنش چی هست؟ در مورد چه چیزی میخواد بنویسه؟ He says he's going to write
about his first impressions of New York, the nightlife and music. So he's going to write about his first impressions of New York. اولین چیزهایی که اون رو تحت تاثیر قرار میده از نیویورک رو میاد مینویسه. The nightlife هست که زندگی شبانه هست و music و موسیقی. Number 2, how does Holly offer to help him with interviews? هالی چطور پیشنهاد میکنه یا بهش تعارف میکنه که در مصاحبه ها به راب کمک بکنه. Holly says she can introduce him to musicians and she also knows people in the theater and dance. میگه که اون میتونه اون رو به موسیقیدانا معرفی بکنه یا نوازنده ها معرفی بکنه و اینکه آدمایی رو توی زمینه تئاتر و رقص میشناسه. Number 3, what does she say they could do one evening? اون میگه که چه کاری رو میتونن یه عصر با هم انجام بدن. She says they could go to a show. اون میگه که میتونن با هم به یه شو برن. Number 4, what's the problem with the check? چک که میدونید صورت حساب هست. مشکل چک چی هست؟ صورت حساب چی هست؟ It says 3 bottles of water but they only had 2. It says اگر جای چیزی نوشته باشه و از روش میخواید بخونید، تابلوی رو میخواید بخونید یا همون صورت حساب بخونید، میگید اینجا نوشته، ما میگیم اینجا نوشته، اما در انگلیسی نمیتونید بگید it is written، میگید it says. It says 3 bottles of water. اونجا نوشته بود که 3 تا بطری آب اونها خوردن but they only had 2. اما اونا فقط 2 تا بطری آب داشتن یا خوردن. Number 5, why does Jenny say it's time to go? چرا جنی میگه وقت رفتنه؟ It's time to go. Because Rob has a meeting with Barbara. به خاطر اینکه راب یه جلسه با باربارا داره. And maybe because she's getting tired of Holly. و ممکنم اینطور باشه که از دست هالی خسته شده و میخواد زودتر اونجا رو ترک بکنه. Number 6, do you think Jenny wanted Holly to come to lunch? شما فکر میکنید که جنی دلش میخواست هالی برای نهار بیاد؟ No, she wanted to be alone with Rob. اون میخواست با راب تنها باشه. خب این قسمت رو انجام دادیم. این قسمت پایین American and British English هست. Check همین صورت حسابی که قسمت بالا گفتیم. در British میگن bill. Can I have the bill? امریکن میگن Can I have the check? Part C, look at the social English phrases. Can you remember any of the missing words? خب مثل همیشه social English phrases رو داریم. Holly، Rob و جنی صحبت میکنن. Holly says, So, tell me Rob. خب Rob بگو ببینم. So, tell me. Well, to start with. خب برای شروع to start with. Do you have any suggestions? آیا هیچ چیزی برای پیشنهاد داری؟ That would be great. عالی میشه. That would be great. Could we have the check or bill please? میشه صورت حساب ما رو بیارید که چک رو به هر دو حالت نوشته. چک و یا bill. Excuse me, I think there is a mistake. ببخشید فکر میکنم اشتباهی شده یا اشتباهی اینجا هست. There is a mistake. Okay, time to go. باشه یا بسه وقت رفتنه. D 2.12 watch or listen and complete the phrases که این کار رو هم انجام دادید. میتونید به فایل 2.12 گوش کنید و چک کنید. E watch or listen again and repeat the phrases. How do you say them in your language? اونا رو این اصطلاحات رو با هم تکرار بکنید. فریز ها رو بگید، عبارت ها رو بعد بگید که به زبان شما چی میشه که این قسمت بالا با هم انجام دادیم و گفتیم. و در انتها can you order food in a restaurant? میتونید در یه رستوران سفارش غذا بدید. Can you explain when there is a problem with your food, the check, etc. میتونید به ویتر و یا منیجر اونجا توضیح بدید یه زمانی که مشکلی با غذاتون دارید و یا با صورت حساب دارید. Can you ask what somebody is going to do today? میتونید از کسی بپرسید که قراره که چه کاری امروز انجام بده. یعنی همون ساختار going to رو میتونید استفاده بکنید و پلان روزش رو ازش بپرسید. خب به این ترتیب قسمت به پایان میرسه.
درس 3 رو با هم به پایان رسوندیم. بریم تا درس بعدی، درس 4. به نام خدا، فرامرزی هستم با مجموعه امریکن انگلیش فایل Second Edition سطح 2 و Unit 3 با عنوان موضوع گرامر be going to. be going to رو قبلا صحبت کردیم در درس، در اینجا به طور مفصل صحبت میکنیم. going to رو ما برای دو منظور استفاده میکنیم. یکی برای طرح‌هایی که برای آینده داریم، یعنی برنامه ریزی کردیم، و یکی دیگه این که میخوایم چیزی رو پیش بینی کنیم، پیشگویی کنیم، بگیم چیزی قرار این اتفاق بیفته. با هم مثال ها رو میخونیم. قسمت اول I'm going to work for an NGO. میخوام برای یک NGO کار بکنم، یعنی قصد دارم، برنامه دارم، برنامه ریزی کردم که به عنوان مثال وقتی که درسم تمام شد When I finish my school I want to join an NGO. به یک NGO یعنی یک سازمان یا نهاد غیر دولتی برم و اونجا کار بکنم. این پلن من هست. I'm going to. اینجا going to به معنای میروم نیست. دارم میرم یا present continuous نیست. قصد رو داره نشون میده. I'm going to work for. چطوری تشخیص بدیم که موضوعی که داریم میگیم، جمله‌ای که داریم میگیم یک present continuous هست، دارم کار میکنم، دارم میرمه، یا قصد کاری رو دارم هست؟ مشخصه بعد از اینکه I'm going to گفتیم یه فعل پشتش اومده. I'm going to work. I'm going to see a movie tonight. پس بعد از to ما فعل داریم اینجا. ولی وقتی جایی که میگیم I'm going to London دیگه این مشخصه. به همین سادگی داره میگه میخوام برم به لندن، دارم میرم به لندن. I'm going to school. دارم میرم به مدرسه. I'm going home. دارم میرم خونه. مثال بعدی He's going to meet me at the airport. اون قراره که منو در فرودگاه ببینه. He's going to meet me. قراره که منو ببینه. یه پلان داریم با هم دیگه. Number 2, I'm sure our favorite tennis players are going to lose tomorrow. مطمئنم که بازیکنان محبوب تنیس ما فردا میبازند. Are going to lose. اینجا دارم predict میکنم، یعنی پیش بینی میکنم. در درس هم گفتیم دیکت یعنی دیکته کردن، گفتن. پری هم به معنای پیش هست، به معنای پیش، مثل پری انترمیدیت که داشتیم در سطح‌های درسی. انترمیدیت متوسط، پری انترمیدیت پیش متوسط. حالا این پری هم یعنی پیش. پیش و دیکت به معنای گفته شدن یا به معنای گفتن هست، با هم میشن پیش گفتن، پیشگویی. داره برداشت میکنه از وضعیت حال تیم، داره میگه they are going to lose. اونا میبازن. طرحی نداریم اینجا. ما تحریزی نکردیم، اونا تحریزی نکردن. predict داره میکنه. و در همین مثال دوباره میگه it's going to rain tonight. امشب it's going to rain tonight. امشب میخواد بارون بباره. ابر سیاه رو میبینه. He sees the gray clouds or black clouds and he says it is going to rain tonight. He's predicting. داره پیش بینی میکنه. بریم قسمت پایین جدول. ردیف اول positive sentences I'm going to. You, we, they are going to. He, she, it is going to work for an NGO. ساختار رو گفتیم. پس ساختارش به این شکل هست. برای هر ضمیری فعل to be مناسبش رو میاریم. going to ثابته و بعدش هم فعل مناسب، حالا اون فعلی که خودتون میخواید رو میذارید. I'm going to, you're going to, she's going to، حالا work, study و یا هر چیزی دیگه. منفیش هم که مشخصه. فعل to be رو چطوری منفی میکنیم؟ به همین شکل be going to رو منفی میکنیم. همیشه گفتیم بعد از فعل to be یه not میاریم منفی میشه. I'm not going to, you're not going to, he's not going to. شورت فرمش هم میتونیم بگیم you aren't going to, he isn't going to, I'm not going to و ادامه جمله که، بستگی داره چه فعلی میخوایم بیاریم. و اما حالت کوشنش
Are you going to work for an NGO? invert میکنیم. Are you going to? You are going to بوده. حالا میشه Are you going to? آیا قصد داری که برای NGO کار کنی؟ Is he going to work for an NGO? He is بوده شده is he. Short answer, yes I am. No I'm not. Yes he is. No he isn't. که به اینها مسلما مسلط هستید. بریم رولزش رو بخونیم سمت راست. 1. Use be going to plus base form to talk about future plans or intentions. خب مثال اول سمت چپ در باکس سفید going to رو با بیس فرم فعل آورده برای صحبت در مورد طرح‌های آینده و یا مقاصدمون. مثلا I'm going to work for an NGO. این future plan یا intention هست، یعنی قصد ما هست. intentions مقاصد. در قسمت دوم میگه we use be going to plus base form to make a prediction when we know or can see that something is going to happen. Okay? This is about prediction. We use be going to بستگی داره این be چی باشه به ضمیرمون بستگی داره. base form که مشخصه فعل مثلا work study تغییری نمیکنه برای اینکه prediction بکنیم وقتی که میدونیم یا میتونیم ببینیم که یه چیزی قرار اتفاق بیفته مثل همون rain و یا مثل مسابقه فوتبال یا تنیس میتونیم حدس بزنیم چه چیزی قرار اتفاق بیفته. It's winter there so it's going to be cold. اونجا زمستونه بنابراین اونجا سرد خواهد بود. مشخصه. ما شواهدی داریم که نشون میده اونجا باید سرد باشه. این predict میکنه. و look at that car it's going to crash. به اون ماشین نگاه کن یا نگاه کن اون ماشین رو. الانه که تصادف کنه it's going to crash. شما اینجا پلان نداری برای تصادف اون ماشین. داری میبینی تون میره. The driver is driving fast and carelessly and you guess and you predict that that car is going to crash. میره که تصادف کنه. اینم predict هست. وبسایت مجموعه زبان ایرانیان. خب قسمت اول be going to به پایان میرسه. میریم قسمت 3b present continuous future arrangements. حال استمراری ترتیب و تدارک برای آینده. Positive I'm seeing a friend tonight. امشب یه دوست رو میخوام ببینم. She's arriving at lunchtime. اون موقع ظهر میرسه یا موقع نهار میرسه. She isn't leaving until Friday. اون تا روز جمعه اینجا رو ترک نمیکنه یا نمیره. They aren't coming to the party. اونا به مهمانی نمیان. Question What are you doing this evening? امروز عصر برنامه چیه؟ چه کاری انجام میدی؟ Is she meeting us at a restaurant? آیا اون ما رو در رستوران میبینه ملاقات میکنه؟ Is she meeting us at the restaurant? اینها هم future arrangements هستند plans هستند با چه ساختاری؟ با ساختار present continuous برابری میکنه با همون be going to پس ما میتونیم از حال استمراری هم برای برنامه هامون در آینده نزدیک استفاده بکنیم. بریم رولز رو بخونیم. We often use the present continuous with a future meaning, especially for future arrangements. That is, for plans we have made at a fixed time or place in the future. Don't use the simple present for this. ما اغلب از حال استمراری با معنای آینده خصوصاً برای یک برنامه‌ای که تدارک دیدیم برای آینده استفاده می‌کنیم. به این معنا که برای طرح‌هایی که برای زمان خاصی یا مکان خاصی در آینده طرح‌ریزی کردیم استفاده می‌کنیم. یادتون باشه که ما از حال ساده برای برنامه‌های آینده استفاده نمی‌کنیم. نمیگیم I see some friends tonight. I'm seeing a friend tonight. I'm seeing some friends tonight. پس همون شکل به همون معنا میتونه قصد رو با ما نشون بده و بگه که برای آینده چه برنامه‌ای داریم. اما در باکس سمت راست be going to or present continuous از be going to استفاده بکنیم یا حال استمراری کدومشون.
We can often use either with no difference in meaning. For example, I'm going to see Anna on Tuesday. Or I'm seeing Anna on Tuesday. میتونیم هر کدوم از اینها رو بدون تفاوت در معنا استفاده بکنیم. یعنی be going to استفاده بکنیم و یا present continuous استفاده بکنیم. مثال میزنه که انا رو میخوام روز سه‌شنبه ببینم. و یا اینکه انا رو روز سه‌شنبه میبینم. فرقی نداره. It's very common to use the present continuous with the expressions tonight, tomorrow, this weekend, etc. And with verbs describing travel arrangements. For example, go, come, leave, arrive. نکته مهمش اینجا هست. زمانی که داریم از present continuous استفاده میکنیم عبارتهای زمانی tonight, tomorrow, this weekend و غیره رو همونطور که در سمت چپ در باکس میبینید استفاده میکنیم. و فعل هایی که travel arrangements رو نشون میدن یعنی جابجایی و حرکت یا سفر رو تدارک سفر رو نشون میدن مثل رفتن، آمدن، ترک کردن، arrive و غیره. go, come, leave, arrive. این فعل ها رو میتونیم بیشتر با present continuous استفاده بکنیم با همون معنای قصد در آینده. مثال I'm leaving on Monday is more common than I'm going to leave on Monday. و یا با فعل go اگر بخوایم بگیم خب خیلی راحت‌تره بگیم که I'm going و نگیم I'm going to go. I'm going home in the evening. عصر میرم خونه. راحت‌تر از این هست که بخوایم بگیم I'm going to go home in the evening. اما برای دیگر افعال عادی دیگه مثل wash, work, study و غیره اینا ما باید از be going to استفاده بکنیم. مثلا بهتره بگیم که I'm going to wash my hair tonight. امشب میخوام موهامو بشورم. و نگیم I'm washing my hair tonight. بیشتر present continuous رو با افعال حرکتی go, come, arrive, leave و غیره استفاده میکنیم. و نکته دیگه این که حال استمراری یعنی همین present continuous نمیتونه برای prediction به کار بره. برای prediction یا همون پیشگویی باید از going to استفاده کنیم. نمیتونیم بگیم they are losing tonight. اونا امشب برنده نمیشن، میبازن. و بگیم they are going to lose. I think they are going to lose. فکر میکنم اونا ببازن بازی رو. خب فکر میکنم با این توضیحات قسمت present continuous که برابری میکرد با be going to کافی باشه. بریم قسمت بعدی 3C. 3C Defining relative clauses with who, that, where. خب حالا میخوایم عبارات موصولی رو که در درس باشون مواجه شدیم و کار بکنیم و یه سری ضمایر موصولی که داریم اینجا who, that, where و غیره. مثال ها رو میخونیم. A cook is a person who makes food. این نوع گفتار برای شما خیلی خوب هست وقتی که میخواید کلمه رو به انگلیسی توضیح بدید. define بکنید. For example, how do you define a cook? What is the definition of a cook? You say a cook is a person who makes food. A cook کسی هست که غذا درست میکنه. Who makes food? Who اینجا به cook برمیگرده. That's the woman who won the lottery last year. این همون زنی هست که سال گذشته لاتری رو برنده شده. Who برمیگرده به اون خانم. همون زنی هست که این که یه شخص هست. مثال بعد A clock is something that tells the time. یک clock چیزی هست که زمان رو اعلام میکنه. یک ساعت چیزی هست که زمان رو اعلام میکنه. این that برمیگرده به clock. دیگه اینجا who نمیتونید استفاده کنید. who برای شخص هست. that برای اشیا آوردیم. Is that the book that everybody is reading? این همون کتابیه که همه دارن میخونن. Is that the book that? همون کتابیه که همه دارن میخونن. A post office is a place where you can buy stamps. post office مکانی هست که چون مکانه براش WH اینجا ما مکان آوردیم. براش ضمیر موصولی مکان رو میاریم. Where who نمیگیم. When نمیگیم. A post office is a place where you can buy stamps. post office
یا اداره پست مکانی هست که شما میتونید تمبر بخرید. That's the restaurant where I had dinner last week. این همون رستورانیه که هفته گذشته من شام خوردم. That's the restaurant where برمیگرده به رستوران. Use defining relative clauses to explain what a person, thing or place is or does. عبارتهای موصولی تعریف کننده یعنی تعریف میکنن، میگن، توضیح میدن که یک شخص، یک چیز یا یک مکان چی هست یا چه کاری رو انجام میده. از این عبارات ما در این مثال ها خوندیم. Use who for a person, that for a thing and where for a place. who رو برای شخص، that رو برای شیء و where رو برای مکان استفاده میکنیم. نکته هم داره. That you can use that instead of who. That رو میتونی به جای who هم استفاده بکنید. She's the girl who works with my brother و یا she's the girl that works with my brother. این همون دختریه که با برادرم کار میکنه. You can use which instead of that to talk about things. which رو هم میتونی به جای that استفاده بکنید وقتی که دارید در مورد اشیا صحبت میکنید. مثال It's a thing which connects to computers و یا It's a thing that connects to computers. میخواید بگید این چیزیه که دوتا کامپیوتر رو به هم وصل میکنه. It's a thing این چیزیه که رو اینجا میتونی با which و یا that بگی. خب گرامر یونت 3 در اینجا با پایان میرسه. تمرین های صفحه مجاور رو حتما انجام بدید. موفق باشید. به نام خدا. Vocabulary Bank Unit 3 2. Verbs plus prepositions. A. Complete the prepositions column with a word from the list. همونطور که از عنوان مشخصه ما فعل به علاوه preposition رو میخوایم کار بکنیم. فعل به علاوه حرف اضافه. چند مثال در پایین هست. 15 جمله هست. ما در لیستمون در اینجا در این قسمت about, at, for, in, of, on, to, with رو داریم که لیست پروپوزیشن ما هست. میریم قسمت پایین مثال ها رو حل میکنیم. در تصویر که Statue of Liberty رو میبینید در نیویورک قرار گرفته و فردی که پراشوت کرده و با چتر داره در نیویورک میاد پایین. مثال ها رو با هم میخونیم. Number 1. I arrived. فعل arrive رسیدن. I arrived in New York City on Friday night. من شب جمعه به نیویورک رسیدم. شهر نیویورک. Arrived in. Arrived بسته به این داره که به کجا میرسید شما. اگر به شهر برسید و یا کشور برسید حرف اضافه این رو براش میارید. I arrived in Paris. I arrived in England. اما اگر arrive به یه مکان دیگه کوچیکتر مثل building باشه، استیشن باشه و یا محل کارتون یا ساختمونی باشه، هتل باشه، اینا همش با at میاد. Number 2. I was very tired when I arrived at the hotel. وقتی که به هتل رسیدم خیلی خسته بودم. I arrived at the hotel. به ساختمون رسیده، به هتل رسیده و I arrived at work for example. Number 3. I hate waiting. I hate waiting for people who are late. منتظر بودن wait رو کار کردیم گفتیم از این که برای کسانی که دیر میکنن صبر کنم متنفرم. For people برای مردم، برای کسانی که. For people who ضمیر موصولی هم آورده. چه کسانی؟ میگه کسانی که دیر میکنند. Who are late به این people برمیگرده. و hate رو بگیم. hate بعدش ساختار ing داریم. گفتیم بعد از love, like, hate, enjoy و از این قبیل ما ساختار ing داریم. I love waiting, I like waiting, I hate waiting به این صورت. پس حرف اضافه for. Wait for. I'm waiting for my brother. Number 4. What are you going to do on the weekend? تعطیلات آخر هفته یا آخر هفته رو در امریکن ما میگیم on the weekend. Preposition
on the weekend. در بریتیش میگیم at the weekend. پاسخ میده I don't know. It depends on the weather. It depends. Depend یعنی بستگی داشتن. It depends یعنی این بستگی داره. میخوایم بگیم به هوا. It depends on the weather. It depends on the situation. بستگی به موقعیت داره. It depends on my father's decision. بستگی به تصمیم پدر من داره. پس depends on. و قسمت A گفته what are you going to do که همین قصد در آینده یا پلانمون هست. برنامه چیه؟ What are you going to do؟ بریم قسمت پایین 5 I'm sorry. متاسفم. But I really don't agree with you. متاسفم اما من واقعا با شما موافق نیستم. I really واقعا don't agree. Don't agree نمیگیم I am not agree. یادتون باشه میگیم I don't agree و یا I agree اگر پازیتیو باشه. حالا با کسی I agree with you. I agree with him. I don't agree with my teacher. موافق معلمم نیستم. I don't agree with my friend. با دوستم موافق نیستم. وبسایت مجموعه زبان ایرانیان. Number 6 I asked for a chicken sandwich but this is tuna. در یه رستورانی هست این مکالمه. به ویتر میگه I asked for a chicken sandwich. من درخواست ساندویچ مرغ داده بودم. I asked for. You asked for it. خودت خواستی. به این صورت. But this is tuna. اما این تون هست. تون ماهی تون هست. So I asked for. You asked for. Number 7. Let's invite Debbie and Tim to the party. بیایید دبی و تیم رو به مهمانی دعوت کنیم. To the party. Let's invite. بیایید دعوت کنیم. پس برای مهمانی to the party. Number 8. Who's going to pay for the meal? کی میخواد برای غذا پرداخت کنه؟ کی میخواد پول غذا رو پرداخت کنه؟ میگیم to pay for the meal. حرف اضافه for رو برش میگیم. Who's going to pay؟ این هم ساختار be going to هست. از be going to برای plan داره استفاده میکنه. میگه کی برنامه داره که پول رو پرداخت بکنه؟ پول شام رو بده. Number 9. I need to speak. لازمه که صحبت بکنم to Martin. با مارتین صحبت بکنم about the meeting. لازمه که با مارتین در مورد جلسه صحبت بکنم. I need to speak to you. لازمه که باید صحبت کنم. I need to speak to my teacher. باید با معلمم صحبت بکنم. About the meeting. About the wedding. About the celebration. Number 10. I don't spend much money on food. spend رو گفتیم با حرف اضافه on میاد. I spend money on food. I spend money on clothing. I don't spend much money. پول زیادی روی غذا صرف نمی کنم. نمی پردازم. خرج نمی کنم. Number 11. Are you going to write to him soon? قصد داری که به زودی براش نامه بنویسی؟ یعنی به اون آقا. Are you going to write to him soon? در فارسی میگیم که میخوام براش نامه بنویسم. براش رو اینجا for نگید. اشتباه نکنید. اینترفیرنس نداشته باشید. تداخل زبانی انجام میشه وقتایی. پس در انگلیسی وقتی میخوایم به کسی نامه بنویسیم میگیم to him. برای یا for نمیگیم. Number 12. Don't worry. Don't worry about the exam. It isn't very hard. خیلی سخت نیست. پس نگران امتحان نباش یا درباره امتحان نگران نباش. Don't worry about the exam. For the exam هم نمیگیم یادتون باشه. 13. She fell in love with a man she met on the internet. She fell in love. اون عاشق شد. در گذشته هست. We fall in love. ما عاشق میشیم. We fall in love. With a man. با یه مردی. باید
دو تا حرف اضافه رو درست بگیم. She fell in love with a man. با یه مردی. He fell in love with a woman. She fell in love with a man she met on the internet. اون عاشق یک مردی شد که در اینترنت باهاش آشنا شد. 14. You are not listening. شما گوش نمی کنی. What are you thinking about? داری به چی فکر می کنی؟ Think about. داری به چی فکر می کنی؟ Number 15. What do you think of Sinatra or Shakira? نظر شما در مورد سیناترا و یا شکیرا، هر کدوم که در کتابتون هست، چیه؟ What do you think of him? What do you think of her? نظر در مورد اون آقا یا اون خانوم چیه؟ Think of اینجا نظرت رو میپرسه. Think about یعنی داری در مورد چی فکر میکنی، یه چیزی که consider میکنی، داری زیاد در موردش فکر میکنی. و بی پاسخ میده I really like him or her. من واقعا اونو دوست دارم یا ازش خوشم میاد. I think he's great و یا she's great. فکر میکنم که اون عالیه. خب قسمت B1.68 listen and check گوش کنید و چک بکنید و C cover the prepositions column say the sentences. قسمت preposition ها رو بپوشونید یا نگاه نکنید. دوباره قسمت های این 15 قسمت رو انجام بدید و برای خودتون هم توضیح بدید که چرا و چطوری استفاده میکنیم preposition ها رو. و اما the last part arrive in or arrive at که در قسمت بالا توضیح دادیم. Remember we use arrive in plus cities or countries and arrive at plus buildings, stations, etc. همونطور که در قسمت بالا در مثال های 1 and 2 گفتیم arrive in رو برای شهرها و country استفاده میکنیم و arrive at رو برای رسیدن به ساختمون، حالا هر نوع ساختمونی میتونه باشه، ایرپورت یا هر جایی، و stations ایستگاه ها و غیره، هتل و از این قبیل استفاده میکنیم. خب این قسمت به پایان میرسه. میتونید برگردید به page 23. خسته نباشید. به نام خدا. Writing Unit 3 An informal email. یک ایمیل غیر رسمی، ایمیلی که به خانواده و یا دوستان میفرستید. A. Omar is a student from Peru who's going to study English in the US. He is going to stay with a family. Read the email from Mrs. Barnes and complete it with expressions from the list. عمر دانشجویی هست از پرو که میخواد بره به امریکا و انگلیسی بخونه. Who's going. Who's going رو در درس گفتیم. Who اینجا ضمیر موصولی هست، به عمر برمیگرده. عمر دانشجویی هست که و is going قصد رو نشون میده، پلان داره که بره انگلیش بخونه در ایالات متحده و اون میخواد با یه خانواده‌ای بمونه. باز هم going to رو گفته. ایمیل رو که از Mrs. Barnes هست، یعنی همون خانواده‌ای که عمر میخواد بره پیششون بمونه، ایمیل رو بخونید و قسمت‌های خالی رو با اصطلاحاتی که در فهرست پایین اومده، در لیست پایین اومده کامل کنید. Best wishes رو آورده. Dear Omar, P.S. Looking forward to hearing from you. Best wishes رو برای نامه‌های غیر رسمی، ایمیل‌های غیر رسمی میذاریم. بهترین آرزوها هست. Dear Omar، عمر عزیز، اینجا اسم میتونه عوض بشه، هر کسی میتونه باشه. P.S. مخفف postscript هست که در انتهای نامه میذاریم، یعنی وقتی که امضای نامه رو زدیم بعد از اون یه پست‌اسکریپت میذاریم که یعنی که راستی یادم رفته بود که اینو اضافه کنم به این شکل. Looking forward to hearing from you هم یعنی منتظر پیام شما هستم، منتظر پاسخ شما هستم. و اما ایمیل from as to به گیرنده هست، سابجکتش هم که your trip. قسمت اول number 1 Dear Omar. به هر کسی که دارید نامه یا ایمیل رو می نویسید اسمش رو وقتی که غیر رسمی هست با Dear میذارید، میگید Dear Omar, Dear Ali, Dear Jack, George. Thank you for your email. از ایمیلت متشکرم. We are very happy that you are coming to stay with us this summer. And we are sure you're going to enjoy your stay with us. ما خیلی خوشحالیم که شما داری میای این تابستون رو با ما بمونی و ما مطمئن هستیم که تو از اقامت با ما لذت خواهی برد.
you're going to enjoy. داره predict میکنه. میگه که از بودن پیش ما حتما لذت خواهی برد. What time are you arriving at Newark Airport? کی به فرودگاه نیویورک میرسی؟ Are you arriving at در قسمت vocab و در متن درس گفتیم که به فرودگاه رسیدن رو برای فعل arrive با preposition at میگیم. If you send us your flight number and arrival time, we can all meet you in the arrivals area. اگر شماره پروازت رو و زمان ورودت رو، رسیدنت رو برای ما بفرستی، ما هممون میتونیم شما رو در قسمت ورودی یا پروازهای ورودی ببینیم، ملاقات کنیم. Can you send us your cell phone number too? میتونی شماره تلفنت رو هم برای ما بفرستی؟ Could you also give us some other information? میشه اطلاعات دیگه هم به ما بدی؟ What day are you going back to Peru? اینجا از دید گرامری که نگاه کنیم داره بحث going to رو داره میگه. چه روزی are you going back to Peru؟ چه روزی داری برمیگردی به پرو؟ چه روزی میخوای برگردی؟ پلنت کی هست؟ تو برنامه زمانیت زمان برگشتت کی هست؟ Is there anything you can't eat or drink? چیزی هست که شما نمیتونی بخوری یا بنوشی؟ Do you want your own room or would you like to share a room with another student? آیا اتاق خودتو میخوای؟ برای خودت یه اتاق میخوای؟ و یا اینکه دوست داری یک اتاق رو با یه دانشجوی دیگه شیر بکنی، به اشتراک بذاری، با هم باشید. Is there anything special you would like to do or see in the US? چیز خاصی وجود داره که شما دوست داشته باشی در ایالات متحده انجام بدی و یا ببینی؟ خب قسمت 2 که بلانک هست اونجا looking forward to hearing from you، یعنی منتظر پاسخ شما هستیم. و 3 قبل از امیلی بارنز میاد اینجا best wishes رو بذاره، بهترین آرزوها، و بعد امضا. این امیلی بارنز اسمتون رو که می‌نویسید یعنی امضا کردید. در قسمت 4 بعد از اینکه امضاتون انجام شد یه متن رو یادتون رفته میخواید اضافه بکنید. میگید PS، می‌نویسید PS I'm attaching a photo of the family so you can recognize us at the airport. یه عکس هم از خانوادمون اینجا اتچ میکنم، پیوست میکنم، بنابراین شما میتونید ما رو در فرودگاه شناسایی کنی، بشناسی، تشخیص بدی. recognize هست. وبسایت مجموعه زبان ایرانیان. برمیگردیم به قسمت B. Read the email again and answer the questions. خب ایمیل رو با هم خوندیم، شما میتونید یه دور مطالعه کنید و بعد بیایید به سوالات پاسخ بدید. Number 1. When is Omar coming to the US? The answer is in the summer. و یا کامل میتونید بگید He is coming to the US in the summer. In برای فصل. summer رو هم با اس بزرگ می نویسید. How is he traveling? How is he traveling? چطور سفر میکنه؟ He's traveling by plane. Number 3. Who is going to meet him at the airport? کی قراره که اونو در فرودگاه ببینه، ملاقات بکنه؟ Who's going to meet? The Barnes family is going to meet him. خانواده بارنز هست که میخواد اونو ببینه. Does Omar have to share a room? آیا عمر باید یک اتاق رو شیر بکنه؟ No, he doesn't. Does looking forward to hearing from you mean? Looking forward to hearing from you معناش چی هست؟ A or B? I hope you write again soon. I'm going to write to you again soon. پاسخ A هست. یعنی امیدوارم که شما سریع پاسخ بدید. دوباره برای ما بنویسی. Number 6. Does PS mean A? This isn't very important information. I forgot to say this before. The answer is B. فراموش کردم که اینو قبلا بگم. B هست. وقتی PS میذاریم در انتهای متنمون، در انتهای نامه یا ایمیلمون، یعنی که فراموش کردم که اینو قبلا بهت بگم، یا راستی، یا در ضمن. 7. Why does Mrs. Barnes send Omar a photo? چرا خانم بارنز یک تصویر رو برای عمر میفرسته؟
so he can recognize them at the airport. بریم قسمت پایین. Part C. Imagine you're going to stay with Mrs. Barnes. Answer her email using your own information. Write 3 paragraphs. End the email with best wishes and your name. تصور کنید که شما میخواید برید با خانم بارنز بمونید. یعنی به جای عمر میخواید برید اونجا. ایمیل خانم بارنز رو با اطلاعات خودتون پاسخ بدید. یعنی یه رایتینگ رو حتما انجام بدید. 3 تا پاراگراف بنویسید. ایمیلتون رو هم با best wishes و اسم خودتون تمام بکنید. چارچوب ایمیلتون هم به این شکل باشه. 3 تا پاراگراف داشته باشه. پاراگراف اول thank her for email. اول برای ایمیلی که به شما داد تشکر بکنید. In second paragraph you say when you are arriving etc. کی میرسید و غیره. Paragraph 3 answer her other questions. سوالات دیگرش رو هم در Paragraph 3 پاسخ بدید. Check your email for mistakes, grammar, punctuation and spelling. خب ایمیلتون رو وقتی که تمام کردید ببینید لحاظ گرامری درست هست. Going to رو درست استفاده کردید. Punctuation نقطه گذاشتن، کاما گذاشتن، علامت‌های خاص مثل تعجب، سوال و غیره رو درست بذارید و spelling که قوانین نگارشیش هست رو هم چک کنید. موفق باشید.